احمدیه. نه سوی عربی. حالت خوبه؟ نمیدونستم همسایه ای. مگه تو اینجایی؟ من یه ذره پایین ترم که کوینو دافرین. اوکی. آره سری قبلا با هم صحبت کردیم. آره. هر بارم کلا من هم اصلا یکی از مشکلای من تو زندگی اینه که با همه آدما راجع به یه سری موضوع انقدر صحبت کردیم ولی هر بار که با هم دوباره صحبت میکنیم دوباره بحثش میشه و من اینجوریام که راست میگه یه بار راجع به این صحبت کرده بودیم. نمیدونم مشکل من شرایطی که توش صحبت کردیم شرایط خوبی نبوده. ببین ولی حالا باز تصویر، ببین من آدما رو میبینم، مثلا یه جا هستیم توی مهمونی هستیم، یه جا هستیم، یه نفر میاد با من سلام گرم میکنه، منم میشناسمش، یعنی دارم قیافه یارو دارم میدونم میشناسمش، میدونم خیلی هم میشناسمش، میدونم حتی در حد اینکه هفته پیش دیدمش میشناسمش ولی اصلا نمیتونم ریکال بکنم که اینو از کجا من میشناسم، اسمش یادم نمیاد و هرچی اونا بیشتر صمیمیتر سلام علیک میکنم من بیشتر استرس میکنم. و راستشو بخوای رو به این موضوع هم فکر کردم، مشکلم منه، نمیدونم جایی رو دارم اشتباه میزنم، مغزم ترکیده، ولی احساس میکنم و خوندم یه جایی، یعنی انقدر این برام کانسرن بود که اصلا سرچ کردم، گفتم آقا من قیافه آدما یادم نمیاد. و خیلی آرتیکل جالبی اومد، خیلی نکته جالبی بود که خیالم راحت کرد. گفت نکتهش این نیست که قیافه آدما رو یادت نمیاد یا مثلا اسمشون رو یاد رفته، گفت همون باری که داشتی اینا رو میدیدی و اینا خودشون رو معرفی میکردن تو اصلا دقت نکردی همون موقع که بخوای یاد بگیری. دقیقاً درسته. آره. یعنی مثلا تو مهمونی میریم یکی میاد خودشو معرفی میکنه میگه سلام من علی هستم، احتمالاً تو اصلا گوش نکردی، من یه جای دیگه منم یه جای دیگه. آره. این نیست که اسم رو یادت رفته، اصلا همون اول هم پیک اپ نکردی اسمشو. ببین اولویت هاست دیگه تو مغزت، تو احتمالاً داشته اون موقع به مثلا این فکر میکردی که رو میز چه شاتی بزنی یا از چی داری شد. و دقیقاً و واسه همین از موقعی که اینو من یاد گرفتم، اون موقعی که مثلا توی جمعی هستی که همه دارن میگن سلام سلام سلام، بعد هر کی میگه سلام علی هستم، سری علی هستم، دقت ریزی یاد بکنی، بعد اون رجیسترش بکنی دیگه یادت نمیره. پس نکتهش این نیست که یادت رفته، نکتهش اینه که اصلا تا حالا رجیستر نکردی اون اسمو. آره نه، علی رو باید بیاری توی دایره‌ای که بهش اهمیت میدی، بعد که نمیدی. یعنی تعداد آدم خب ما سلام توی مهمونی که اصلا کی ما خودشو معرفی بکنه من اهمیت نمیدم، نه به معنای بد، نه بدونم. اولا خب خیلی آنکسپکتدی که خودشو معرفی میکنه سلام علی هستم، یهو مثلا آماده پذیرش اسم جدید نبودم. ولی یه نکته‌ایه که خب خیلی مهمه، یعنی توی بیزنس مهمه، توی ایجاد رابطه و برقراری ارتباط با آدما مهمه. آره. ولی پاتکش همون have you met دیگه، یعنی هر موقع اسم یکی یاد نمیاد، مثلا اینجوریه که رضا چیزو دیدی، مثلا رضا با هم دیگه آشنا شدیم، بعد اونجا همدیگه رو که میان با هم دیگه معرفی کنن همدیگه رو خودشونو، دیگه اونجا میفهمی که آره اسم دیگه. علی بود. آره اصلا چی شما به این بحث رسیدیم؟ از این برگردیم به همین قضیه‌ای که ما اصلا هر قضیه شروع نکردیم برگردیم. آره نه منم این مشکل رو دارم، منم خیلی راجع به ریسرچ کردم چون نگران بودم نکنه من دارم فراموشی میگیرم از این داستانا، بعد دیدم که نه واقعا مثلا اولویت‌ها تو مغزم اون لحظه چیز دیگه بوده. آخه تیپ ریسرچر ما هم طوری که به اون نتیجه که دوست داریم میرسیم، یعنی شاید جوابش اینه که واقعا یادت میره ولی ما به این نتیجه من سعی کردم یه جوری خودم خر کنم، اون نتیجه رسیدیم که نه ما اوکی بقیه بیا هم نیما بیچاره. خیلی دوست داشتم باهات صحبت بکنم، سری آخر که داشتیم با هم صحبت می‌کردیم بهت گفتم پاشو یه بار بیا تو پادکست با هم صحبت کنیم، بعد تو به من گفتی که بابا من میوزیشنم و تو همه تو پادکستات نمیدونم مثلا استارتاپ و تک و ایناست، مثلا من بیام اونجا چیکار کنم؟ و خب تو الان اولین نفری نیستی که اصلا ربطی به تک نداره، اصلا هم قرار نیست ربطی به تک داشته باشه پادکسته، اصلا ربطی به تک و داستانای تکنولوژی و استارتاپ و کار نیست. ولی هدف من از این استارتاپ بیشتر از این جهت بود که توسط دنیای تکنولوژی، ببین تکنولوژی به هر حال سافر، یه جمله هست میگن سافر is eating the world، نرم افزار داره دنیا رو میخوره و تمام اتفاقاتی که قبلا توسط هاردور توسط آدم اینا اتفاق میفته، الان تو دنیای اقتصاد رو نگاه کنید توسط تکنولوژی تاچ شده، تو دنیای ورزش رو نگاه کنید توسط تکنولوژی تاچ شده و بنابراین من خودم یه تک استارتاپ یا یه آنترپرنور به معنی کسی که با تک کار میکنه نمیبینم. اتفاقا که من برای اینکه
ببینم کریتیویتی، اینسپیریشن کریتیویتی من کجا بیاد، چجوری باید مثلا کریتیویتیمو فالو بکنم. دوست دارم با میوزیشن‌ها و آرتیست‌ها صحبت بکنم برای اینکه دیسیپلین زندگیمو ببرم بالا. دوست دارم با ورزشکارا صحبت کنم. اتفاقا من خیلی به دنیای بیزینس برای اینکه چیکار باید کرد و اینا نگاه نمی‌کنم و احساس می‌کنم که اگریگیت کردن مالتی اسکیل‌های مختلف آدمای دنیا رو اگه بتونی هر کدومشو اون بخشی که توش خیلی خوبن رو پیک اپ بکنی، اون وقت میتونی یه تقریبا سعی بکنی به یه آدم بالانسی تبدیل بشی. بنابراین در جواب این سوالت که من میوزیشنم توی پادکستی که در رابطه با استارتاپ و تک بیام، که البته تو با تک استارتاپ هم هستی، یعنی تو علاوه بر اینکه میوزیشنی توی یه انیمیشن استودیو هم کار میکنی. آره. حالا جالبش اینه که من تو ایران اصلا همینجوری افتادم تو دانشگاه، داشتم آیتی میخوندم، برای همین یه چیزایی میدونم در مورد همون به قول تو اینفورمیشن تکنولوژی از این داستانا، ولی فوکسم همیشه روی انیمیشن بود، چون پدر بزرگ من اصلا انیماتور بود. بهش میگفتم پدر انیمیشن ایران، چون اولین انیمیشن ایران رو ساخته بود سال نام چند، 1320 اونت بکنم متولد 1307 بود، تو 20 سالگی شاید 27 مثلا تو این سالا یه انیمیشن 10 ثانیه ساخته بود. منتها خب پدر من و عموام هیچ وقت نیافتن تو انیمیشن، ولی خودم اومدم اینجا دیگه، افتادم تو کالج، شروع کردم 3D انیمیشن خوندن. من روی کارتون کار میکنم، شاید بچه‌ها همه بدونم پا پترولو. من نشیدم. تو ایران بهش میگن سگ‌های نگهبان. تو ایران یعنی یه برنامه‌ایه که تو تلویزیون داره پخش میشه و بقیه ایرانی‌ها فالو دارن میکنن. ببین یه چیزیه که خیلی جهانی شده، سری سگن که میرن تو ماموریت‌های مختلف از این داستانا. حالا خیلی بورینگ خسته کنندش نمی‌کنم، نمیرم اونوری. ولی تو خودت انیماتوری؟ ببین من نه، تو قسمت ما اونجا چایی میاریم میبریم. نه من تو قسمت در حقیقت میگن کامپوزیتینگ و لایتینگ. کامپوزیت کردن یعنی تو میای همه این رندرها رو از این پروگرام ما میدن بهت، بعد میذاری رو هم دیگه، رنگاشو درست میکنی، لایتشو درست میکنی. این تو انیمیشن اینجوریه. حالا تو فیلم، پست پروداکشن فیلم یه جور دیگه است. تو میای گرین اسکرین برمیداری، بک‌گراند میذاری، چون ترک میکنی، چیزای مختلفو. این کار اصلی منه حالا در طول روز، که خب همش هم باید با تکنولوژی آخرین رندری که میخوای بگیری رو چه سی پی یو باشه، فلان باشه، بیسار باشه. رندر فارم داری. رندر فارمتون تو خود تورنتوه؟ تو استودیومونه اصلا لوکال درست کردی؟ لوکاله. الان یه سری شرکت‌ها هستن که خیلی کلاود بیس، تو فایلاتو آپلود می‌کنی، برات رندر میگیرن، دانلود می‌کنی فایلاتو. آره نه اینا فعلا منیج کردن که تو خود استودیو باشه، ولی خرج داره دیگه. یعنی یه سوال ازت بپرسم، فکر می‌کنی این پادکست‌های ما که نزدیک 1.5 ساعت 2 تا ویدیوی 4K رندرش چقدر طول می‌کشه؟ 3 ساعت و نیم. مثلا 3 ساعت با افکت و این چیزا روش، یا ببین خب یه سری فیلتر صدا هست و یه کم هم کالر کورکشن، خیلی چیز خاصی دیگه بازم خوبه. 3 ساعت و نیم. خب رو لپتاپ دارم رندر میگیرم، شماره مشکل اول اینه. ولی خب مکم آپدیت کردم به این مک 2019، چون مک‌های قدیم جی پی یو نداشتن، فقط سی پی یو داشت و تمام فشار قضیه میافتاد روی سی پی یو. الان من ادیت هم با ادوبی پریمیر میکنم و وقتی میخوام رندر بگیرم، پریمیر همچنان سی پی یو هیویه، ولی یه سافر دیگه هست دارم روش سویچ میکنم، اون یه مقداری جی پی یو رو هم استفاده میکنه. یعنی من احساس میکنم که الان جی پی یو من خیلی توی پریمیر نقش خاصی بازی نمیکنه. واسه همین دارم اصلا اینجوری بودم که اشتباه کردم لپتاپ گرفتم تو بیان وقتی این RTX جی فورس هم که اومده. آره من این از این گیمینگ لپتاپا گرفتم واسه خودم، با اینکه بازی نمیکنم روش، ولی فقط واسه اینکه میوزیک ویدیوامون رو ادیت کنم و از این چیزا، یا واسه سر کارم خیلی تاثیر داره. خیلی فسته همه چی. حالت هم بهتره. حالم هم بهتره. آره. باهاش موزیک گوش میدم. برو جی پی روی گرافیک کارت خفن میشینم موزیک گوش میدم. ولی آره نه ما همه رندرامون توی استودیو، مثلا ممکنه یه فریم یه مثلا شاتی یه دفعه چند ساعت طول بکشه مثلا، ولی ترجیح میدیم اونجوری نشه دیگه.
این آره اون سایدی از منه که یه ذره با تک و کامپیوتر و اینا. البته خب ساید موزیک هم همینطور، اونم با تک و این چیزا هست. مسلما حالا به حرفاتو با رضا داشتم گوش میدادم، نمیخوام حالا دوباره بگیم اینا رو، ولی همه حرفایی که میزد درست و منم به عنوان کسی که بیشتر تو ساید آرت قضیه است، ما از چیزایی که آدمای امثال تو به ما پیشنهاد میدن به عنوان تکنولوژی استفاده میکنیم که فقط کارمون راحت تر بشه. یعنی به نظر مهندسا و اون انجینیرها بیشتر کارشون اینه که بیان زندگی رو برای همه آدما راحت تر کنن. ولی make no mistake، نه. به خاطر اینکه نه، حرفی که داری میزنی کاملا درسته، فقط میخوام اینم بهش اضافه کنم که منم مثل تو، یعنی من که یو بیدار نشدم بگم من میخوام تک استارتاپ بزنم و آنترپرنور بشم و سافتور درست کنم. دلیلی که من دارم این کارو میکنم اینه، تو من خواستم موزیک درست بکنم مثلا، بعد دیدم آقا شیر کردن آهنگ چقدر سخته. من خواستم مثلا یه فایل گرافیکی درست بکنم، دیدم مالتیپل آدم بتونن روی پروژه کار بکنن و مثلا بتونی اینو برای یکی بفرستی. یعنی از دل یه سری کارهایی که خیلی نچرالی علاقه داشتم انجام بدم نیتیولی بدون اینکه قرار باشه تصمیم بگیرم، فهمیدم که قضیه چقدر مشکل داره. مثل بچه که آخه ما تو ایران هم که به دنیا اومدیم همش دنبال کرک ورژن و اینا، یعنی همش دنبال فیگور اوت کردن که یه چیزی چجوری کار میکنه و پروسه رو بهتر کردن. من فکر میکنم مال منم از اونجا میاد. یعنی من فکر میکنم که حالا بیشتر پول شدم به اون سمت، ولی منم شروع قضیه‌ام این بود که برم و مثلا یه سری کارا رو بکنم، در حین انجام اون کار دیدم چقدر گپ و چقدر پروسه میتونه بهتر باشه و رفتم که اونو درست بکنم. ببین به نظرم حالا ایران هم از این نظر خوبی و بدیش، حالا بگم تو صنف خودم که انیمیشنه، بچه‌هایی که مثلا اونجا دارن انیمیشن میسازن یه دفعه میبینی یه استودیو هست مثلا فقط 10 نفرن، مثلا یه چیزی از 0 تا 100 ساخته. یعنی هر کدوم از این آدما واقعا دپارتمان خودشونن، چون نمیدونم حالا آدم کمه یا گرون در میاد، بعد تو مجبوری که همه چی رو از 0 تا 100 یاد بگیری، به قول تو بیای خودت ترابل شوت کنی یا خودت درست کنی، یا هم باید انیماتور باشی، هم باید مثلا کامپیوتر انجینیر، سافتور انجینیر باشی. ولی خب اینجا تو میای مثلا دپارتمان میکنی، مثلا یکی هست که واقعا تخصصش بهش میگن TDه، یعنی تکنیشنی که فقط بیاد پروگرام کنه آقا تو چی میخوای، مثلا این پروگرام چجوری باز شه، چجوری اینو بفرستی رندر بشه، تو فقط نگران این باش که این شاتو چجوری انیمیت کنی، اینو چجوری لایت کنی، نور پردازیش کنی، بقیه رو میدی به اونا. ولی خب نمیگم لزوما چیز خوبیه، چون تو ایران واقعا همه مجبور میشن استاد یک کاری بشن از 0 تا 100 رو، چون کمتره شاید. حالا این اطلاعات من شاید از قدیمی باشه ولی خب آره اینجا تو خیلی مجبور نیستی وارد اون ساید تک قضیه بری، بیشتر میری تو قسمت اینجا پولشو میدی، خلاقیت و پول. کاملا حرف تو. ولی همچنان ببین مثلا من یه بار توی یه جایی بودیم داشتیم راجع به موضوع با هم صحبت می‌کردیم. من فکر کنم تو سافر اصلیت برای موزیک ایبلتون لایو نیست. ایبلتون هم کار کردم، نه من با FL استودیو کار می‌کنم. ببین یکی از دلایلی که من یه ریسپکت خیلی زیادی برای سافر مثل ایبلتون لایو دارم و خیلی کمپانیشون رو فالو کردم، حتی تیم انجینیرینگشون رو مثلا رفتم نگاه کردم، راجبشون خیلی خوندم. اولا که کلا کاملا it's a German design، یعنی کلا واقعا این طراحی آلمانی واقعا یه چیزی توش هست، یعنی حتما یه دلیلی داره که مثلا شرکت‌های ماشین سازی و کلا طراحی آلمانی من تا چند وقت پیش خیلی نمیفهمیدم، تا بعداً فهمیدم یعنی چی. این نکته یه که واقعا این آلمانی‌ها خیلی دیسیپلین دارن و خیلی کار درستن توی طراحی و دیزاین. و چیزی که راجع به ایبلتون لایو من خیلی خیلی حال کردم و لذت بردم اینه که سافتور دیولپرایی که دارن ایبلتون رو میسازن they are musicians. یعنی اون کسی که مثلا اومده داره مثلا پلاگینای ادیتو میسازه یه میوزیشنه، اصلا اون میدونه چی باید بسازه واقعا. تو نمیتونی بری یه سافتور انجینیر رو بیاری بهش بگی بیا یه اپ موزیک بسازیم. میدونیم و این نکته خیلی مهمه. یعنی من یه چیزی که خیلی بدم میاد
به من میگن، به من مثلا خیلی دوستان مثلا به من میگن سهیل تو آیتی یا تو کامپیوتر یا تو تک. آره I am not. میدونی اینو من I am not a nerd. میدونی arguably دو ولی آره دقیقاً. یعنی مثلا من دنبال اینم که آقا الان تو حتی تو این پادکست دیدی الان قبل از اینکه پادکست شروع شه ما نصف حرفمون زدیم. آره ما قبل از اینکه پادکست شروع بشه داشتیم با هم صحبت می‌کردیم که من چقدر دارم زجر میکشم تا این صدای اکویی که میخوره به دیوار برمیگره تو میکروفون بخوام بردارم. و بعد حتی آیدیام دارم که از نظر تکنولوژیکی چیکار میشه کرد، چجوری مثلا باید بری آدیو ویوا رو نگاه کنی و چجوری زیر مثلا صدای زیر 10 دسیبل رو مثلا تو میتونی واقعا کنسل بکنی. میدونی و اینا هیچ ربطی به نظر من به تک نداره، ولی خب تو دنیای الان باید تک رو بفهمی دیگه. این میزم it's a technology. آره ببین یه قسمتی از همون پروسه خلاق بودن دیگه. حالا تو خلاقیت تو ببینی با چه ابزاری میتونی پیاده کنی، حالا یا تو موزیک یا توی پرابلم سالوینگ یا همون حل یه مشکلیه که میتونه زندگی رو برای خودت و بقیه راحت تر کنه. و حرف تو دقیقاً درک میکنم. یعنی حالا اینم که واقعا میگم بچهای ایران همشون خودشون دیپارتمانای خودشونن، به نظرم یه نقطه قوته. چون حالا تو معمولا وقتی مجبوری میری یه دفعه یه سری کارایی رو میکنی که شاید مثلا هدفت نبوده ولی 4 تا چیز دیگه هم یاد میگیری. منم به نظرم همین کارا رو داریم میگم انجام میدیم تو کار خودمون، موزیکمون. من خودم مثلا تو موزیک حالا بخوام به مثال بزنم، من حالا یه گروهی اینجا داریم ریدم وایبز. بعد من میگم همه کارو سعی میکنم خودم نکنم، چون میدونم 100 تا آدم دیگه هم هستن که بهتر از من اون کارو دارن میکنن. یا مثلا طرف کل عمرشو گذاشته رفته مثلا ویولون یاد گرفته، ساکسیفون یاد گرفته، میدونی جاز میوزیشنه. خب اونو میرم بهش پول میدم، به قول تو مثل یه آنترپرنور بهش میگم آقا بیا اینجا مثلا این کارو برای من انجام بده، این سیستم رو با هم راه بندازیم. و حالا تو اون پروسه هم دنبال پرابلم سالوینگش که آقا مثلا چجوری ما بتونیم یه کاری کنیم که مثلا این سبک رو با این سبک بخونیم، مثلا جیپسی جاز رو بیاریم توی ایرانی، یا مثلا الکترونیک میوزیک رو با فلان چیز قاطی کنیم، فلان کنیم، بیسار کنیم. و پروسه سختیه اونم. ولی تو جزء من اینو به طور نگفتم، ولی تو جزء اون دسته از آدمایی هستی که خیلی خفنی ولی خودت نمیدونی خیلی خفنی. بهتم میگم چرا. چون یه آرگومنت اینه که شاید خیلی داری هامبل اکت میکنی، دمت گرم، ولی I don't think you are acting humble. فکر میکنم نمیدونی خیلی خفنی. به خاطر اینکه من یادمه من اولین باری که تو رو دیدم افتر پارتی یه جایی بود رفته بودیم و بعد داشتیم با هم شروع می‌کردیم صحبت کردن و اینا، و بعد من فهمیدم که تو چیکار می‌کنی، تو فهمیدی من چیکار می‌کردم. تو مثلا رفتی تو فاز این که آره من تو مثلا موزیک و اینا، منم مثلا فاز اینطوری که مثلا بگم آقا منم داشتی تو موزیکم. مثلا من شروع کردم آقا من خیلی بارمه ها، من برات اینجوری می‌کنم اونجوری می‌کنم، تو مثلا اینجوری که آره ما هم یه گیتاری میزنیم و اینا، مثلا منم فاز اینجوری که پس بیا تا بهت بگم چجوری. بعد من یه کاراتو دیدم اصلا اینجوری هم که داداش من اشتباه داشتم می‌کردم، اشتباه میزدم و خیلی سعیم ندارم که تعریفتو بکنم. من خیلی آدم میشناسم و آدمای زیادی با اسکیل‌های مختلفو دارم میبینم. یه ایده از این دارم، سطح اسکیل و سطح حالا غرور نه ولی سطح اورنس اون شخص از اینکه اسکیلش چقدر خوب است. آره. و خب تو کارهای خیلی مختلفی هم میکنی. یعنی تو برای بند چارتار تو سازش بودی، براشون ساز زدی، برای بندهای خیلی دیگه ای ساز زدی، ستار میزنی، میکس میکنی، خیلی کارا میکنی. اون چیزی که من دیدم و اینو اصلا به عنوان فیدبک تعریفی بهت نمیگم، یعنی حتی اصلا میخوام یه جوری بهت یه اورنسی بهت بدم که نیاد من فکر میکنم با چیزی که من دیدم تو خفن‌تر از اون چیزی که فکر میکنی هستی. میدونی یعنی اصلا نمیخوام مثلا هندونه بذارم زیر بغل، اصلا فیدبک هم فیدبک تعریفانه نیست، یه ابزرویشنه، یه ابزرویشنه که من فکر نکنم وقتی مثلا خیلی از کارات تعریف نمی‌کنی فاز فروتنی و هامبلنس برداشتی. I think you don't know how good you are. دمت گرم. ببین مرسی اولا، دمت گرم. حالا
آره من خودم اصلا ناراحت میشم وقتی بعضی وقتا همینجوری توی اسپاتلایت قرار میگیرم از این نظرها. آفرین. منم کامنت دارم. خیلی برام فضای معذبی میشه، ولی چون شنیدم این داستانو، ولی واقعا این فضای حالا هنری، حالا هر فضایی تو خارج از، نمیخوام بگم خارج از ایران، ولی جایی که الان من دارم تجربه میکنم تو کانادا، خیلی به یاد میده که کلا آدم متواضعی باشی. چون مثلا میری توی مغازه مثلا موسیقی، شروع میکنی تو قسمت گیتار میری برمیداری، مثلا فکر میکنی الان پخی هستی، بعد یه دفعه میبینی یه بچه چینیه مثلا 10 ساله اونجا نشست گیتار رو برات رنده میکنه میذاره اون بغل. البته ایجینا رو باید ببرید تو اکسپشن. حالا نخواستم بگم نه خب واقعا اونا همه کاری رو خفن، یعنی آره، تو هر چیزی همه کاری اونا خفنن. نه حالا به غیر از اونا واقعا بچهای اصلا خود کانادایی یا اصلا ایرانی. بعد یه دفعه میگه آقا خب اگه این طرف موزیسین من چیه؟ ولی به هر حال میگم آره، به نظرم هر آدمی میتونه اینپوت خودش رو تو این دنیا داشته باشه. حالا لازم نیست حتما همه بتوون باشن، همه مثلا سلش باشن، میدونی. چون مثلا اگر سهیل تو این دنیا نبود الان این پادکست درست نشده بود، یا اگه من نبودم شاید یه آهنگ اونجا درست نشده. یعنی هر کسی به نظر من اینپوتشو داره، در این نمیشه حالا. ولی من هیچ وقت دوست ندارم بگم مثلا من حالا فلان چیزم خفنه یا نه. من دوست دارم بیشتر خروجی که از کارام در میاد خودش برای خودش صحبت کنه و انتقاد پذیرم هستم دیگه. برای همین ببین کلا حرفاتو خیلی میفهمم، میتونم من باهات همزاد پنداری بکنم. شماره 1 از اینکه معذب میشی خیلی موضوع جالبیه، چون دیدی که خیلی اصلا یه سری کارا رو میکنن فقط برای فیم و برای اینکه اسم در بکنن و اینا. شاید دلیل اصلی اینی که پادکست منم اسمش طبقه 16 است، سهیل علوی شو نیست، به خاطر اینکه I don't want to be the one who is going to be about, like it's not about me. آره. میدونیم. و منم از اون اسپاتلایت خیلی بدم میاد و منم معذب میشم. یعنی من حتی توی جمعی هم که باشم، حالا من هیچ کار خاصی نکردم ولی توی جمعی هم اگه باشم مثلا بگن آقا سهیل مثلا اینجوری من واقعا معذب میشم. یعنی اذیت، واقعا آفیشیالی اذیت میشم. آره. یعنی حتی همون دوباره فاز فروتنی ور نداشتم، اذیت میشم و احساس میکنی یه مقداری همرنگ بقیه نیستی و میس آندرستندینگایی که بقیه هم، چون به هر حال میتونی با دیفالت فکر کنی که یه جاجمنتی هم الان داره شکل میگیره. الان بقیه شاید با دیفالت فکر میکنن که این آرا فکر میکنه که اما بهتره و خونش اما رنگین‌تر و اما بالتر و اینا. سو با دیفالت یه همچین فازی رو آدم برمی‌داره. این شماره 1. در باره اونی که گفتیم میریم میرم یه جایی میبینم که یکی یه گیتار رو برمی‌داره و میفهمم، اینم کاملا ابزرویشن خیلی درستیه، خیلی مشاهده درستیه. و بعضی موقع فکر میکنی که این همه تعاریفی که میشنوی که چقدر مثلا باحالی و چقدر خفنی، میبی بقیه خیلی حالا نمیخوام مثلا بگم خنگن، which let me tell you this to be honest actually من احساس میکنم تمام این ایگویی که برای من شکل میگیره که شاید من فکر میکنم کارم درسته، I don't feel that. اصلا یه دلیلی که داری پیشرفت فکر میکنی اینه که انقدر کریتیکال از خودتی و انقدر به خودت گیر میدی و انقدر همش ناراحتی. یعنی تو به عنوان یه آدمی که حتی دارم کارم میدی بیرون و شاید بخواید نسبت به دنیا آدم پروداکتیو تری هستی و هی داری کار میدی بیرون و هی داری آلبوم میدی بیرون و آهنگ داری میدی بیرون و اینا، ولی باز حالت بده به خاطر اینکه انتظاری که از خودت داری خیلی بیشتره. آره ببین سهیل، من میگم حالا دیستم که بگیم به درد حالا برای بکس شنونده هم بخوره، من رو تجربه خودم اولا نباید اونقدر خودتو جدی بگیری که فکر کنی چیزی هستی و مانع یاد گرفتن بیشترت بشه. نه اینکه انقدر بزنی تو سر خودت که آقا من اگه این همه آدم خفن هستم پس من به جایی نمیرسم. در اون حد خودتو فقط نقد کن که بتونی چیز جدید یاد بگیری از آدم‌های مختلف، بدون که آقا مثلا تو همه چیزو نمیدونی، ولی در اون حدم خودتو قبول داشته باش که همون حرفی که بهت زدم، اگه نبودی تو این دنیا، کارهایی که از تو تا حالا درست شده و اومده بیرون هیچ وقت اتفاق نمیافتاد.
از جمله این پادکست، از جمله حالا استارتاپ هایی که داشتیم، چه موزیک هایی که ما ریلیز کردیم. یعنی هر کدومش یه تأثیری تو این دنیا داشته. پس نمیتونی بگی آقا تو چیزی نیستی یا. ولی خب از اون برم میگم خیلی نباید ایگوه بذاری تیک اوور کنه داستانو تو هر کاری. به نظر من این نصیحت پدرانه به خودم. توی پادکست قبلیم با سبا اتفاقا یه مقداری راجع به این موضوع صحبت کردیم. اتفاقا به نظر من یکی از دلایلی که ماها داریم کارایی رو میکنیم که داریم میکنیم اتفاقا به خاطر اینکه جدی نگرفتیم. میدونی یعنی انقدری داریم ما داریم بازی میکنیم basically we are playing. و اتفاقا تو فکر کن 1% من داشتیم دوباره قبل اینم صحبت میکردیم 1% من اگه میخواستم پادکست بدم نگران این بودم قبل از اینکه پادکست میخوام بدم مردم چی فکر میکنن و چه کامنت هایی میخوام بدن و اونم با اخلاق من میدونی با چرت و پرتایی که من پشت هم میگم میدونی خب به هر حال فشار رود میاد که آقا مثلا نکن این کارو دیگه. میدونی مگه دنبال دردسر میگردی؟ پس شماره 1 که I just wanted to manifest. میدونی فقط میخواستم خود یه ساید دیگه ای از خودمو منیفست بکنم، نشون بدم، صحبت بکنم. و تمام این داستانای کتابای خودشناسی و نمیدونم پیشرفت و اینا تا زمانی که اونا رو تو مثلا میخوای صبح تا شب بشینی چاقوتو تیز کنی که چی اگه جنگی نیست. میدونی و به نظر من قضیه هم اینطوریه که ماها اصلا این کارو واقعا برای ریزنایی که شاید من برام سخت پین پوینت بکنم که دلیل این کاری که ما میکنیم چیه نمیدونم. مثل بازی میمونه. واسه چی بازی میکنی؟ واسه چی میری پشت پلی استیشن میشینی؟ For the same reason you are making music. و فکر نکنم کسی که داره پلی استیشن بازی میکنه خوش جدی گرفته حالا به عنوان یه پلی استیشن پلیر. و من قضیه رو اینطوری میبینم. واسه همین کامل میفهمم چی میگی. یعنی منم اصلا قضیه رو اصلا چون قضیه رو جدی نگرفتم یه سری کارا رو میکنم. احساس میکنم اونایی که جدی میگیرن یه سری کارا رو اصلا شروع نمیکنن بخاطر این کارا رو جدی گرفتن. آره ببین کلا وقتی تو یه کاری داری انجام میدی که خیلی دوستش داری ناخودآگاه ذهنت شات داون میکنه از هر اتفاقی که تو از صبح بلند شدی موبایل تو روشن کردی بحث انتخابات بوده مشکلات دیگه‌ای بوده یه دفعه‌ای اصلا تو میری توی فاز دیگه‌ای و مثل مدیتیشن میشه برات. همین الان که ما داریم این کارو میکنیم یا وقتی من دارم به موزیکی میسازم هر کسی تو هر کاری که خوبه و ارزاش میکنه اون به نظر من باعث میشه که یه حالت اعتیادی بهش پیدا کنه و ازش یه حالت رضایتی بگیره چون ذهنش ناخودآگاه بسته میشه از هر چیزی که دور و برش هست میری تو فلو. مثل همون به قول تو بازیه. اصلا ملت چرا واقعا پلی استیشن دوست دارن یا مثلا هر بشینن پای گیم؟ برای اینکه اون لحظه تو فقط ذهنت اونجاست به هیچ چیز دیگه فکر نمی‌کنی. ما اصلا استادی میکنیم توی داستان سافر اینا رو که چرا گیمینگ تو سرتو نمیاری بالا، چرا درس خوندن همش دنبال دیسترکت شدنی. آره. و توی گیم اتفاقات خیلی زیادی میفته که میتونی ربطش بدی که چرا تو موسیقی ساختن هم حال میکنی. آره. شماره 1 اینطوری که اولا تو توی چون یه زمان زیادی رو بهش اختصاص میدی میافتی تو فلو. میدونی یعنی اون 16 دقیقه‌ای که نیاز داری تا وارد فلو بشی رو پیدا می‌کنی. دو اینکه it's really engaging. آره. میدونی مثلا واقعا engaging نمیتونی دیدی مثلا تو داری یه کار می‌کنی تلفنت هم نمیتونی جواب بدی. آره. یعنی مثلا من خودم کار که می‌کنم ایرپلین مودم و تمام کاملا do not disturb مودم و همه اصلا من وقتی دیگه وارد اون من یه ساعتی رو تو کلندرم بوک کردم 3 تا 6 اصلا اسمش هم گذاشتم دیپ ورک. اون موقع من unreachable و بهترین کار. آره. و بعدش هم یه کار دیگه‌ای که به نظر من توی قضیه کارهایی مثل گیمینگ و تیپ کارهایی که مثل کریتیویتی و مثلا ساختن و موسیقی اینا داره بهش میگن اینستنت گراتیفیکیشن. تو همون موقع داری هی تون نتیجه میگیری مثل جمع کردن رینگ تو بازی سونیک مثلا. آره. همون موقع نتیجه میگیری، همون موقع میری مرحله بعد، همون موقع نتیجهش مشخص میشه. که البته باید حواست هم باشه که سافرها به همین بهونه هم دیزاین شدن. چیزی مثل اینستاگرام و نوتیفیکیشن ها اینستنت گراتیفیکیشنه. میدونی اون آدرنالینی که اون موقع وقتی سروتونینی که تو مغز ترشح میشه، آدرنالینی که میره بالا وقتی تو نوتیفیکیشن میگیری. و الان ما تو هر دوره از زندگی یه اسکیل رو باید مستر کنی. الان اتفاقا کانسنتریشن و فوکس کردن و تمرکز اسکیل الان دنیای الان ماست.
آره میدونی و این اسکیلیه که باید. پس سوشال دایلما رو دیدی؟ ندیدم، اتفاقا خیلی شنیدم چون همه حرفایی که میزنه همونه دقیقاً، که میگه که قدیم مثلا ما محصول میفروختیم به مردم، میخریدیم و میفروختیم، الان ما توجه مردم رو خرید و فروش میکنیم واقعا. و همون اینستنت گراتیفیکیشنی که گفتی دقیقا راجع به همین میگه که آقا تو حتی این که چرا روی اینستاگرام این صفحه رو باید بکشی پایین و نمیدونی چی پاپ آپ میکنه، اینو از اسلات ماشینای کازینو در آوردن که تو اینو میکشی پایین این هندلو و نمیدونی که بعد چه عددایی داره برات میاد. بهش میگن مایندلس اسکرولینگ، بدون که فکر بکنی میری همینجوری پایین. اگه دقت کرده باشی تنها کاری هم که میتونی بکنی اینه که مایندلسلی بدون فکر و بدون تفکر نمیتونی بری چپ، نمیتونی بری راست، تنها جایی که میتونی بری میری پایین. یعنی افورتی روی مغزت، سی پی یو نداره رو مغزت که چیکار باید بکنم. چیزی که باید یاد بگیریم ولی اینه که باید بفهمیم یه کانسپت دیگه هست به اسم دیلید گراتیفیکیشن، مثل جیم رفتن. تو جیم رفتن همون موقع نتیجهشو نمیبینی. آفرین. ولی باید بفهمی که خیلی چیزا مدیتیت کردن همون موقع تا حدودی طول میکشه تا همون موقع نتیجه مدیتیشن. آره. ولی باید یاد بگیری که کانسپت دیگه هست به اسم دیلید گراتیفیکیشن و اینا اسکیلایی که ما الان باید یاد بگیریم. اسکیلی که باید تو 2020 مستر کرد تمرکزه حاجی، تمرکز و تو فلو رفتن. آره اون که بدجور، من اصلا زیاد دیدم از این داکیومنتری ها و رو نتفلیکس. یکی بود اسمش بود Take Your Pills، دیدی؟ نه. در مورد ادراله که چجوری اصلا به بچه ها ادرال میدادن، حتی مث میدادن، یعنی چون میگن ادرال از همون خانواده کریستال مثه ولی خب مثلا یه دونه حلقش کم شده و مثلا تو همشون آمفتامین و از آمفتامین. آفرین دقیقاً. که بعد اون موقع که حالا مت اومد مثلا بعداً فهمیدن چقدر ساید افکتاش اینا دارن معتاد میشن و فلان، بعد تبدیل شد به ادرال که باعث میشه بچه‌ها تمرکز کنن دیگه و بهتر یاد بگیرن. و الانم به خاطر خیلی همین تکنولوژی ما اصلا اتنشنمون رو از دست دادیم، یعنی همش تو سلفونتی، همش تو کامپیوترتی. ولی اگه به قول تو بدونی که آقا مثلا اینا دیزاین شدن که تو رو بیارن تو این میتریکسی که الان هست، شاید بتونی باش مبارزه کنی و توی جای بهتری استفاده کنی. یعنی مثلا تو کاری که خیلی دوست داری هم میتونی اون حس رضایت رو بگیری، یا اینکه به قول تو اون حالت دیلید چیزو داری، گراتیفیکیشن. من حسن تو درم گراتیفیکیشن اوکی. اونم مثلا برمیگه به اینکه تو میخوای یه ظرف الان پیتزا رو بخوری یا مثلا یه ظرف براکلی رو بخوری، چون این الان تو شورت ترم یه مزه پیتزا میاد تو دهنت، یا اینکه میخوای توی مثلا لانگ ترم مثلا لاغر بمونی. و من خودم بازنده این بازی ام، یعنی حالا من اینا رو دارم برات تعریف میکنم، منم فقط میدونم. منم به همین کیتو ام الان. من رفتم تو رژیم کیتو چون دیدم نمیتونم اصلا خودمو چیز کنم. سر یه روزی میرم به دوستم جواب پس میدم که منو مانیتور میکنه. من گیتار یاد گرفتم همین جوری بود، یعنی چون معلم داشتم مجبور بودم یه تمرینی بکنم، مجبور بودم به قول معروف اصلا بازیگوشی همینه دیگه، که تو میخوای یه رضایت شورت ترمی رو بگیری تا اینکه بشینی مثلا سریسی که آیندهت شاید بهتر باشه. قبلا مقدار دیسترکشن اینقدر نبود. آره، تو قبلا هم اینترنت میرفتی یه وب پیج وا می‌کردی که برای اینکه ببینی اتفاق بعدی تو چی باید ریفرشش می‌کردی. آره. الان ریل تایم دیتا داره آپدیت میشه. برای اینکه آره دیگه دسترسی بهش راحت تره. مثلا میگن تو اگه می‌خوای شیرینی رو نخوری بذار رو میز ولی توی ظرف دربسته، یعنی هر چقدر دسترسیت به اون کمتر، یعنی سخت‌تر باشه، همونو اتوماتیکلی مثلا دیگه نمیخوری تا اینکه روی ظرف درباز باشه. یا مثلا اگه میخوای ورزش کنی مثلا دمبلاتو بذار دقیقاً مثلا بغل دستت، مثلا یا آب اگه میخوای صبح بخوری بذار بغل تخت. اون موقع هم خب خیلی سخت بود بری توی اینترنت و حالا فلان کنی و به خاطر همون مودمی که مثلا 3 دقیقه وصل میشد طول میکشید بعد قطع میشد و کیلوبایت محدودی که داشتی و میدونی برای همین ناخودآگاه به کارات میرسیدی. الان دیسترکشن خیلی بالاتره. ولی حالا برخلاف اون چیزی که تمام این داکیومنتری ها و فیلم ها یه جوری نشون میدن که انگار یه سری
آدم دعیوس پا شدن مثلا این سیستما رو طراحی کردن که مثلا من و تو اتنشنمون رو ببرن و پول دارن، که آره همینم هست، ولی قضیه اونقدی شیطانی هم نبوده. اینا دیگه اسکیلای جدیده، فقط میخواد ادورتایز بهت بفروشه دیگه. اسکیلای 2020 آقا الان باید یه مقداری حواست بیشتر باشه دیگه. یعنی اینا نمیخوام بیان حالا تو رو بنزن تو زندان، فقط میخوام بهت بیشتر تبلیغات نشون بدن. نهایتا هدف اصلی اینه، وگرنه به قول تو شیطانی نیست، مگر اینکه حالا این چیزایی که در اومد توی فیسبوک که حالا برای انتخابات استفاده میکردن ولی بازم شیطانی نیست. اگه من و تو هم تو پشت اون سیستم بودیم، من و تو هم میکردیم. من و تو نشسته بودیم میگفتیم که مثلا نیما بیا اخلاقو حفظ کنیم و خب من و تو هم یه پلتفرمیه. تو به قول یارو میگفت تو میتونی چاقو رو بگیری باهاش 30 پوست بکنی یا آدم بکشی، میدونی؟ یعنی از هر ابزاری تو میتونی با استفاده درست یا غلطی بکنی دیگه. و اینم در نظر بگیر که چیزایی مثل فیسبوک و اتفاقاتی که تو اینا خیلی جدیده. آره. خود فیسبوک هم بریده که اوه حاجی ما الکشن رو افکت کردیم. بعد از مخصوصا بعد از این پندمیکه اصلا معلوم شد که اصلا میگفت عصر دیتاییم ما الان دیگه، از اون عصر صنعتی هم در اومدیم. به هر حال تغییر همیشه uncomfortable دیگه، ولی لزوما چیز بدی نیست. ولی کاملا باید بفهمیم که آقا تا هزار سال دنیا یه جور بود، واقعا خیلی هم تکونه خاصی نخورده بود. آره. ما الان چرتکر رو دیدیم، داریم ابر کامپیوتر و نمیدونم نانو تکنولوژی هم داریم میبینیم. واقعا خب مغزمون یکم اینجوری که اوه حاجی چی شد. واقعا ببین ما نسلی هستیم، حالا شاید پدر مادرام حتی بهتر. آره یعنی من از فوتبال تو کوچه بازی کردم و مثلا تفریح هم یه قل و قل بوده تا اینکه الان تو وی آر فوتبال تو وی آر مثلا بازی میکنه به قول تو. یعنی هر دوتا رو دیدیم. حالا مثلا ویدیو دیدی تو یوتیوب کیدز ریاکت تو مثلا کامپیوتر یا مثلا گیم بوی و این چیزا، مثلا میگن اصلا چجوری روشن میشه. یه داستانی هست میگن یه بچه توی یه سافری یه دکمه سیو یه عکس فلاپی دیسکه. آره. بعد به بچه به باباش میگه بابا این عکس چیه؟ مثلا می‌خواد بگه این دکمه سیوه، ولی اینجوری که میگم چی این فلاپی دیسکه که قبلا ما توش فیلم ذخیره می‌کردیم. چی باید بگم بهش؟ و واقعا یهو میری زیر سوال. آره. یا حتی الان دکمه کال، اون هنوز اون دست خر تلفن دیگه، میدونی؟ مثلا یه ویدیو هست ریاکت دیدی چیه معلومات، مثلا میره میپرسه میگه الان از 3 تا نسل مختلف میپرسه به من نشون بده اگه بخوای به یکی زنگ بزنی چه جوری نشون میدی. یکی میاد مثلا نسل ما میگه خب اینجوری، نسل بچه میاد میگه اینجوری یا اینجوری اینجوری باور کن اینجوری. بعد یه دفعه میبینید شاید ما چقدر پیر شده. ولی پیر نشد. اینا همش اتفاقاتی که مثلا تو 10 سال گذشته افتاده، تو 20 سال گذشته افتاده تا نسبت به این که قبلش مثلا توی 60 سال اتفاق ولی نیما من اکسایتدم. من به جای اینکه مردم میگن عجب دنیایی شده نه من خیلی اکسایتدم. اصلا من نمیخوام اینجوری. ولی خب باید اسکیلاشو دیولپ کنی، باید یاد بگیری که باید کانسنتریت بکنی. آره. باید یاد بگیری از خواب پا میشی تلفن تو چک نکنی داداش. آره. باید اینو باید بکنی، باید به زور باید بکنی، باید تلفن تو بذاری زیر تختت، نمیدونم باید خاموشش کنی تا یه ساعت اولی که خواب پا شدی دست به تلفنت نباید بزنی، وگرنه تو ارباب داری، ارباب تلفنته، اربابت به تو میگه چی کار باید بکنی. جیمیل تو و ایمیلای تو دو لیست تو اربابته. تو تصمیم نگیری من صبح چیکار کنم. تو تصمیمی که من میگیرم اون مسیجی که تو این باکس، من خیلی راحت میتونم صبح تو رو فردا تحت تاثیر قرار بدم. برای تو مسیج ساعت 4 صبح بفرستم تا تو اولین کاری که میکنی مسیج یعنی زندگی تو دست منه. یعنی اینقدر خنده داره الان. آره ببین برای اینکه خب یه نوع اعتیاد دیگه. حالا یه جوری به جامعه یاد میده که آقا مثلا اگه تو به فلان مثلا به سیگار معتاد شی چیز بدیه مثلا، ولی خب نمیاد بگم مثلا اینم یه جور اعتیاده. برای ولی خب نبوده سیگارم. ببین تا چه مدت مارلبورو اینا خیلی خیلی عشقی داشتن، تبلیغ هم میکردن و خیلی هم کول بود. این خیلی جدیده، همه اینا جدیده. برای ما خیلی قدیمی شده آلردی ولی خیلی جدیده، ترند دیگه. اینم یه موقعی احتمالاً to some extent به خاطر اینکه ترند یه چیزی که ممکنه تو بگی بین میره، ولی دیگه این this is a new normal تکنولوژی و استفاده از این داستانا و دیگه نمیتونی اصلا بذارش کنار. آره
دیدی هیچ ربطی به موزیک و استارتاپ اصلا چی شد؟ الان بیننده‌هات میگن اینا خودشون اتنشن دیسوردر دارن. واسه ما اومدن از کانسنتریشن و فوکس هم صحبت. بیننده‌های عزیز این چیزی که ما هستیم نباشه. دیدی من یه چیزی همین الان قبلا فکر کنم دوباره گفتم چیزی که من میگم من لزوما چمپیونش نیستم. یعنی من الان سامورایی نیستم بتونم فوکس کنم. فکر نکنم نشستم دارم صبح مدیتیت میکنم. نه من فقط میدونم. آره خوندم هم دارم زورمو میزنم. ولی آره نه برین استورم داریم میکنیم. مغزمون داره بالا میاره علاوه میکروفونا. حالا خیلی جالبه. خیلی از پادکست ها رو بعضی وقتا من فکر میکنم مثلا باید یه ساعت اولش رو پاک کنم. آره. از یه ساعت دوم باید بذارم. چون یه ساعت دوم یه گرم گرفتی و خوبی لانگ فرمت پادکست هم همینه. آره. لانگ فرمت پادکست you can get to context. میتونی ببینی آره نه من دوست دارم اینجوری. دوست داری پس؟ آره راضیم. ببین دوباره دقیقه 40 شد که ما هنوز تو اینتروداکشنیم و من همیشه همه میپرسن تو رو جون پدرت بهموناتو معرفی کن. ما الان تنها چیزی که اتون میدونیم اینه که یعنی من اگه خودم بخوام جای آدینس بذارم اینه که تو میوزیشنی یکم تو کار انیمیشنی. ببین آخه تو وقتی وارد هنر میشی مثلا نصف استودیو انیمیشن ما همشون موزیسینن. همشون مثلا بندشونو دارن موزیک میزنن یا مثلا نقاشن چون از اون ور یه کار هنری دیگه میکنن. فیلد آرت به نظر من خیلی وسیعه. یعنی تو نمیتونیم، یعنی تو اگه وارد مثلا موزیک بشی مطمئن باش وارد نقاشی هم شدی، وارد مثلا شعر گفتن هم شدی، مثلا چه میدونم خیلی اصلا اینجوریه. ولی خب من کار روزانه‌ام اینه که تو این استودیو انیمیشن کار میکنم. به قول معروف 9 to 5 جابمه که واقعا هم لذت میبرم. اینجوری نیست که بخوام بگم مثلا دارم این کار میکنم به خاطر پولش و اینا. نه دارم حالا الانم که به خاطر محض رضای خدا. محض رضای خدا نیست، محض خودم. و الانم به خاطر این کرونا و پندمیکی که شده الان همه از خونه کار میکنیم. برای همین خیلی دیگه راحت شدیم. حالا من واقعا میترسم از این نظر که این دوره تموم شه بخوام برگردم سر کارشون. قشنگ بلند میشی صبونتو میزنی همون بغل کامپیوترت هم میذاری و موزیکتو گوش میدی با صدای بلند. بعضی وقتا من اون وسط دسکتاپمو اینجوری سویچ میکنم 2 تا موزیک ریکورد میکنم. میدونی این از کار اصلیم. ولی خب کار موزیک هم در کنارش هست دیگه. ولی با خاطر همین دوباره پندمیک من اجراهام کمتر شده یه ذره. خب فقط میگم حس نمیتونم بگم دلی، ولی خب خیلی برای مهم نیست که حالا چه اتفاقی میفته. تو کریر موزیک چیکار میکنی؟ تو کریر موزیک هم ببین خب من که یه بندی داشتم با سارا خواهرم، یعنی هنوزم دارم میگم داشت، و سیاوش دوستم به اسم ریدم اند وایبز. کارمون هست رو ساوند کلاود و اسپاتیفای و حالت جیپسی جاز بود اون بندمون وقتی شروع کردیم. به جاهای خیلی خوبی هم رسید. منتها موزیک هم مثل خیلی از کارهای دیگه مثلا تو دوست داری بعد از مدت یه چیز دیگر هم ترای کنی، به یه بلوغی میرسی. خب من ایران که بودم حسابی متال باز بودم و چم تیغ بنداز اینجا و مثلا لاک مشکی به من بچه بودم تمام خیلی راهنمایی بودیم، دوم راهنمایی بودیم. من تمام لباس و گردنبندم و اینا متالیکا بود. تا به امروز فیوریت بندم کورن، هنوزم خیلی با کورن حال دوست داری؟ آره من اصلا مانکی و نمیدونم تمام بندش و اینا رو خیلی حال میکنم. من حتی به امروز هم خودم رو یا راک یا متال باز بیشتر میدونم تا یه سبک دیگر رو. و ولی خب من هنوزم حال میکنم. من اومدم اینجا کلی اتفاقا بابای من اولین کسی که من آورد تو همین کار، یعنی خودش درامر بود و عشق کنسرت ون هلن رفته بود و سانتانا و این چیزا. خدا بیامرز. ادی خدا بیامرز. ولی بعد از یه مدت یه ذره صبر کردم چرا عوض شد. به نظر من محیطی که توش هستی خیلی تاثیر داره. مثلا شاید واقعا اون موقعی که ما ایران بودیم
یه محیطی که من الان توش بودم بذاره خشن‌تر بود یا نه حالا به خاطر اون بود یا نه من فکر میکنم ترند روز بود؟ نه من فکر میکنم انرژیش خیلی بالاتر بود نسبت به انرژی که ما توی بچگی داشتیم. خیلی راحت‌تر کمکمون به تخلیه‌اش میکرد. آره. که همچنان هم داریم این کارو میکنیم. آره میدونی و دیپ هم که توش میشی واقعا هنوزم کمکت میکنه خودتو تخلیه بکنی. آره ببین مثلا من تو ماشین که میشستم واقعا اونجا مثلا دوست نداشتم جاز گوش بدم، مثلا نمیخورده محیط دورم، دوست داشتم واقعا یه موزیک راکی متالی گوش بدم ولی اینجا که هستم مثلا تو ماشین دوست دارم حالا متال گوش بدم، دوست دارم واقعا همون جاز رو گوش بدم یا یه ذره الکترونیک گوش بدم و خب اینم خیلی تاثیر داره تو اینکه تو چی میخوای حالا پرودوس کنی. یعنی مثل یه غذایی میمونه که تو هر چی بخوری بدنت هم همون شکلی میشه. مثلا اگه چاق کننده بخوری یه جور میشه. اگه تو شروع کنی متال گوش دادن، خب منم بچه بودم بیشتر تو بنده متال میزدم و راک میزدم ولی الان بیشتر دارم الکترونیک موزیک درست میکنم که یه جوری تلفیقیه با موزیک سنتی، چون اونم چیزیه که خب زیاد شنیدم. یعنی هیچ وقت کلاس ساز سنتی نرفتم ولی چیزایی که گوش دادم میتونه کمکم کنه که این چیزا رو بسازم. حالا چی شد به اینجا رسیدیم دوباره؟ از اونجا به اینجا رسیدی که اونی که نرو سراغش، چون همینجوری به یه جای دیگه میرسیم down the rabbit hole. ولی من فکر میکنم که ببین این داستانه که موزیک چی گوش میکنیم و اینا، خب ببین هنوزم هست. تو به هر حال بخوای بری جیم که جاز نمیذاری. آره میدونی؟ آره دقیقاً. و پس یه رابطه خیلی مستقیم به نظر من با انرژی لولت و اون فلوی که تو اون موقع هستی توش داره. آره. مثلا من خودم واقعا صبح که خواب پا میشم، همون که تو گفتی صبحونه میخورم و اینا، بسته به اینکه چیو میخوام تکل بکنم بیا آهنگ خاصی رو میذارم. میدونی؟ آره آره. و شروع میکنم اول سعی کردن یکم ریتم اون آهنگ رو گرفتن. خیلی از کارگردانای بزرگ، حتی دیوید لینچ زیر توی همه ستاش موزیک داره پخش میشه، یعنی برای اینکه تو بفهمید اون تصویر چه رنگ و لعابی داره و همه بازیگرا اون حس رو بگیرن و اون تمش مشخص بشه. آره. موزیک پخش میکنن. پس به نظر من فکر نکنم از خشونت یا از مثلا یه ترندی چیزی بیاد. چون من هنوزم اگه واقعا بخوام دیو برم توی میتینگ که قراره کار کنم باید متال رو گوش کنم. آره منم اون موقع مثلا نمیخوام بگم لزوم آدم عصبی بودم که بلینز رو دیدی؟ بلینز یه تیوی شوه. نه حتما نگاش کن. بلینز یه تیوی شو خیلی باحالیه راجبه یه هج فاند اکسل راد که رفیق شیش متالیکا و اینا هم هست. اصلا جیمز hetfield و اینا تو فیلم هستن، هر از گاهی میان. آره. و هر موقع که مثلا حالش بده و مثلا میخواد یه سرمایه‌گذاری گنده کنه، یه بار میره با بند یه چیلی میکنه. جدی؟ و آره مثلا یهو میره توی جمع مثلا جیمز hetfield نه مثلا دارن گیتار میزنن اینا و اتفاقا راجع به همین موضوع صحبت میکنه، راجع به همین موضوع، این که چرا هنوز داریم پلی میکنین. میدونی؟ و نمیگم برو حتما ببین، خیلی اونم جالبه. ایول. آره نه میگم منم نمیخوام بگم حالا هر کی اونا رو گوش میده حتما مثلا آدم عصبیه یا من اون موقع مثلا اعصاب نداشتم اونا رو گوش میدادم. من تا چون بخوام بگم من تا اسمارت ترین آدمایی که دیدم با راک شروع کردم، با راک و متال شروع کردم. آره خیلی میچسبید واقعا. آخه میگم یه ایمیجی هم برات درست میکنن توی اون جامعه. من خودم معلم پرورشی داشتم، یادته؟ معلم پرورشی داشتم میگفت اکسل روز، حالا مثلا پسر حزب اللهی مثلا سوارش رو تا اینجا میکشید بالا، منم این چجوری اکسل روز رو میشناخت و من میگفتش که به من که نه به کل کلاس میگفت خواننده گانز ان روزز زیر هدبندش کوک میذاره که مثلا از پیشونیش جذبش بشه. مثلا قیافه‌شو میدیدی اصلا با این جمله اینا واقعا نمیشناختم، به خاطر اینکه مثلا کسی مثل متالیکا و جیمز hetfield و اینا فیلسوفن اصلا. همون میدونی اصلا اتفاقا خیلی خدا مشتی‌تر و خدا پرستر و اینا. منم چی شد یهو گفتن اینا شیطان برزن. آره بعدش هم ببین اینا خلاف سنگینشون همون مثلا هیچ وقت چیز خلاف سنگینشون از اون کارهای پارتیایی که تو ایران میکنن کمتر بود. آره دنبال این نبودن که مثلا یه کالتی را بندازن، یه در دور خودشون را بندازن، مثلا میگه آقا بیا شیطان پرستی کن. همون بک استیجشون خودشون میرفتن مشروب میزدن. مثلا خلاف سنگینشون بود که واقعا یارو الکلیک میشد یا مثلا به یه چیزی اعتیاد پیدا میکنه، ولی هیچ وقت نمیاد کسی رو با خودش همراه کنه. ولی اینم تأثیری نمیذاشت تو موزیکاش به نظر من خیلی خفن بود.
من اتفاقا اینجا کنسرت متالیکا هم رفتم، با بابام هم رفتم اتفاقا. من آرزویی که از دست دادم اینا مثل واقعا قالی کرمونن، هر سال بهترن. من گفتم اینا الان دیگه پیرمرد شدن مثلا هیچ چیزی ازشون در نمیاد. دیدم نه اصلا خیلی خوب بود. بعد مثلا گریه‌ای که من تو اون کنسرت کردم مثل یکی بود که مثلا عشق مثلا دیدی اینا که کنسرت‌های رمانتیک مثلا پاپ میرن، یعنی واقعا مثلا اون کارتون راتاتوی رو دیدی، این طرف یه غذایی میخوره میره تو بچگیش خونه مام بزرگش، منو برد تو بچگی مثلا. خیلی صحنه. ببین من انقدر فن متالیکا بودم، من مثلا SNM که 2000 اومد یادم نمیره، سمفونی متالیکا، ما شیراز بودیم با پسرم، هم اشکان رفته بودیم شیراز و سیدیاش اومده بود، بعد میرفتیم تو شیراز توی مثلا اون فلک گاز و اینا، اون مغازه‌های دور و برش میرفتیم، مثلا 4 تا CD بود، 3-4 تا CD بود میگرفتیم و از این تو خونه و تو تلویزیون اینا. من باورت نمیشه مثلا هنوز نولف کلاور و اینا رو من گوش میکنم، یاد شیراز من میافتم مثلا، اینقدر توی من تاثیرای اینطوری داشت. آره من اولین بار بابام مثلا هدفون از این واکمنای سونی گرفته بود که من گفتم شت نیا کن، توی واکمن داره کاست میذاره مثلا من همه جا میتونم ببرم. گفت بیا اینو گوش بده. بعد دیدی مثلا به عنوان بچه مثلا مغزت لحظه ارور میده که این چیه اول، بعد یه دفعه فازشو میگیری. مثلا من 10 سالم بود، چند سالم بود واقعا، چون اصلا مغز تالی همچین چیزو پروسس نکرده واقعا که مثلا الان متال این چیه، چرا این داره داد میزنه. تو همون دورانش همین خب اینا صاحب سبکن دیگه، میدونی تو هر دوره موسیقی یه سری آدمایی هستن که یه چیزایی رو میکنن که تا حالا نشنیدی. حالا از جیمی هندریکس بگی که طرف اومد مثلا موسیقی مثلا با الکتریک گیتار رو وصل کرد به دیستورشن، مثلا صدای اونجوری در آورد ازش و مثلا یه نسلی اومد تحت تاثیر قرار گذاشت. حالا از جمله مثلا گروهایی که بعد از اون اومدن و مثلا بچه‌هایی مثل ماها و کسایی که گفتن برای اولین بار این چه صدای باحالی میده. ولی آره تو چند درصد اینسپریشن تو از ببین اصلا مثال واکمن که زدی مثال جالب بود برای من. مثلا خب واکمن مال سونی بود دیگه. آره. حالا بعدش اگه یاد باشه دیسکمن اومد که کریتیو بود، برندش خیلی معروف بود، همه گرفته بودن. و بعدش یه چیزی مثل آیپاد از اپل و اینا اومد. کسی مثل استیو جابز که آیپاد درست کرده، تو عمرن نمیتونی یه تکنولوژی کامپنی بزنی و یعنی آرتیست نبود. ببین مثلا استیو جابز خودش موزیک باز بود، میدونی استیو جابز عاشق بیتلز و تمام بندای این چنینی بود و اگرم دقت کرده باشی مثلا مایکروسافت هم تو اون بازی زمانی یه چیزی داد به اسم مایکروسافت زون که فلاپ بود، یعنی خیلی قبول نشد. ولی میخوام به این برسم که اینا واقعا از هم جدا نیستن. یعنی کسی مثل استیو جابز واقعا مثلا همیشه میگفتش که استیو جابز همیشه میگفت موزیک توی اپل جایگاه خاصی داره، میدونی، یعنی از همون بحثی که آیتیونز به وجود اومد و موزیکا رو مثلا کردن 99 سنت و خیلی بیزنس مدلش جالب بود. به خاطر اینکه یادت باشه، من نمیدونم تو مثلا دوره نپستر و اینا رو یادته که موزیکا رو ایلیگال دانلود بکنی و آره. خب اتفاقی که افتاد اینطوری بود که یهو اینداستری موزیک ترکید دیگه. چون راحت میتونستی کاپی کنی و کاپی تو ایران گیر میدن کپی داداش میتونستی اینا رو کپی بکنی و به هم دیگه بدی. و اتفاقی که افتاد اینجوری بود که استیو جابز ببین ولی چقدر تو باید موزیک لیسنر باشی، یعنی تو بتونی خودتو بذاری در پرسونای اون شخصی که آهنگ گوش میکنه. اومد گفت آقا من فکر نمی‌کنم که مشکل آدما هزینه دانلود کردن هزینه موزیک باشه که دارن پایرت میکنن. میگفت مشکل آدما خیلی نکته جالبیه، یعنی اصلا این چیزی که دارم بهت میگم مثلا خودم هم دارم میگم دارم عشق میکنم دارم میگم. میگفتش که من فکر نکنم آدما دارن موزیک رو پایرت دانلود میکنن به خاطر اینکه ایتس فری. میگفت من فکر میکنم آدما دارن موزیک رو دانلود میکنن به خاطر اینکه it's easier to download from Napster than to buy the music.
میدونی و تو بعد خود میوزیک مثلا مایکروسافت واسه همین نمیتونه این کارو بکنه، به خاطر اینکه هیچ وقت نمیتونه خودشو بذاره به عنوان یه میوزیک لیسنر واقعی و بیاد تو ذهنش ایمیجین بکنه اینی که من اگه واقعا یه لیسنر واقعی ام و یه شنونده واقعی ام دوست دارم موزیک چجوری به دستم برسه. و استیو جابز اومد گفت مشکل آدما راحتی قضیه است و آدما they would happily pay for legal music. فقط سخته. من همین الان همین مشکل دارم. ببین مثلا من الان بعضی موقع میخوام فیلم ببینم، من اکانت نتفلیکس ندارم خب و دارم اون برای بچه‌ها اینا همه دستم هست، ولی منتهای مراتب حالا بعضی موقع دیدی مثلا برای اینکه اکانت نتفلیکس مثلا همه چی تو نتفلیکس نیست، مثلا میخوای وایکینگز نگاه کنی یا بری تو هیستوری چنل و برای من سخت‌تره. یعنی من ترجیح میدم با یه سرچ تورنتشو دانلود کنم، با 2 کلیک من دارم، حالا رو رجیستر کن، کردیت کارت تو وارد بکن و این خیلی نتیجه گیری درستیه که تو برای این که حتی بخوای یه طول جدید یه تکنولوژی جدید هم بسازی لزوما واسه همین همون اول جملهت گفتم که نباید بگیم اونا تکیان و اینا. تو مثلا استیو جابز رو میتونی یه موزیک باز فرض بکنی که میاد به همچین میتونه مشکلی که تو آنالیست بذاری سرش نمیتونه بگی مشکل عمرن تو آنالیست میذاشی عمرن نمیتونست. میگفت همه میومدن بررسی میکردن که آقا ملت میخوان پول ندن. فقط از یک میوزیک لیسنر واقعی میتونستی انتظار داشته باشی که it's not about the payment, it's about the easy download. میدونی ببین اصلا همین مهندسی معکوس همون مثالیه که در مورد شیرینی زدم که تو اگر مثلا میخوای دایت بگیری یه کاری کن که دسترسی به اون شیرینیه سخت‌تر باشه، بذارش تو ظرف دربسته. حالا به قول تو اگه معکوس این قضیه که مثلا آقا حالا چه جوری میخوای ملت بخرن و بیاد دسترسی به خرید و همون از آسان‌تر از چیزی بکن که طرف بخواد بره تو تورنت که مثلا فایل تورنتش رو پیدا کنه دانلود کنه فلان. الان مثلا فقط میاد یه کلیک میزنه اوکی 99 سنت مسئله نیست، همون رو دانلود کن بیا. وان کلیک پیمنت اصلا کریدیت کارت آن فایل یو جاست تاپ تاپ تاپ. دقیقاً. و به قول تو شاید همین داستان رو عوض کرد و اصلا قضیه میوزیک اینداستری رو عوض کرد دیگه. ولی خب چند وقت پیش من شنیدم مثلا تیلر سویفت و اینا آرتیست اومدن موزیکاشون از اسپاتیفای آوردن بیرون چون استریمینگ سرویسان که الان مثلا خیلی کم پی میکنن. یعنی تو خب ببین مثلا چند میلیون هیت داشته باشی تا برات اصلا به صرفه باشه. خب ببین قضیه سخت هم هست دیگه. تو یهو از یه جایی که واقعا داشتی پول خیلی زیاد بابت فروش سلز آهنگات میگرفتی یهو میاد پایین‌تر و بعد داره دموکراتایز هم میشه دیگه، داره دموکراتایز میشه. سرویس داره یه مقداری برای همه آهنگاشونو دارن میذارن. ولی الان اپل بار دیگر با اپل وان یه کار دیگه کرد. نمیدونم حالا اخبار تکنولوژی رو اینجوری فالو میکنی یا نه. خب ببین اپل الان کلا خیلی وقتی که از 1.5 سال 2 سالی اومده توی بازی سرویس‌ها. اپل میوزیک رو زده، اپل تیوی رو زده، اپل آرکید رو زده، کلاود سرویس کلاود آورده. یعنی هر کدوم اینا یه جوری اپل میوزیکش که داره دایرکتلی با اسپاتیفای داره کل میکنه، اپل تیویش که داره دایرکتلی با نتفلیکس کل میکنه، اپل کلاودش که داره دایرکتلی با دراپ باکس داره کل میکنه، اپل آرکیدش داره با استیم داره کل میکنه. بعد این همه سرویس اومدن درست کردن، این داره دونه دونه با همشون کامپیت میکنه و تو برای اینکه سرویس های اینا رو استفاده بکنی مثلا نتفلیکس و اینا رو هر کدومش مثلا $19 اینا پر مانت بدی دیگه، مثلا اسپاتیفای بعد $9 بدی پر مانت. اپل اومده همین سرویس ها رو درست کرده اومده یه فامیلی پلان داده $26 و تمام. یعنی من الان خودم اینجوریم که آقا پاشیم بریم دیگه، پاشیم با اینکه من اسپاتیفای از اپل وان اسمش گذاشته اپل وان، یه سرویسیه که باندله، یا میتونی همه سرویس‌ها رو جدا بگیری یا میتونی اپل وان بگیری همه سرویس‌ها رو استفاده کنی. و من خودم اینجوری بودم که آقا ما که رفتیم میدونی و واقعا هم خب یه مقداری سخته دیگه. ولی اپل یه نکته‌ای داره که باز تو فیلم بلیندز هم بهش اشاره میکنه. معمولاً آدمایی که تو بازیان، یعنی اون کار درست اون اصلی‌ها که دارن واقعا جدی بازی میکنن، میگن they act late and they act big. میدونی یعنی آخرین وای میسن همه کاراشونو بکنن، سوتیاشونو بدن، اشتباه بدن، آخرین حرکت رو انجام میدن، یعنی میرن نگاه میکنن چی شد کی چیکار کرد، همه کار رو دیتا رو میگیرن و نگاه میکنن، ولی هم دیر کارش. یعنی اپل همیشه نفر اول هیچ وقت نیست، ادعا نکرده که we are the first in doing anything. همیشه وایساده آخر هر کاری کرده، اندروید هر کاری کرده، هر سرویس هر کاری کرده، وایساده
آخر سر به بهترین شکل و به نحو احسن تو اکوسیستمش خیلی زیبا و سنگین وارد اون بازی میشه. یعنی دیگه میاد که بازی رو ببره، دیگه اون نمیره ریسک و اینا بکنه، دیگه اینجوری که آقا من دیدم همه چیکار کردین، آره من میرم. خیلی از انتقادام همینه به اپل که آقا شما چرا کریتیو نیستین، مثلا این کارو که سامسونگ مثلا 2 سال پیش کرده بود با تلفنش شما تازه برداشتین. خب ببین اتفاقا اپل خیلی کریتیوه، ولی اپل اصلا تو بازی تکنولوژی به معنای اینکه اینویشن رو نگاه کنیم ببینیم چی میشه زد نیست. اپل اینا هم همه به خاطر تجربه‌ای فکر کنم ژاپن رفتن چینه. واقعا اپل میخواد هیومنایز بکنه، میدونی؟ آره. یعنی شاید اپل تکنولوژیکلی وایز، ببین الان مثلا اینا الکسا، مثلا آمازون سری میپره الکسا رو درست میکنه، وایس ریکامندیشن و اینا. ببین یا مثلا تو فکر میکنی که اپل تو بازی سرچ نیست، ولی اون پشت مشته خیلی ریز با سیری داره یه کارایی میکنه. آره. یا تو الان مثلا من بهت بگم یه چند تا مسنجر نام ببر، چیا رو به من میگی احتمالاً فیسبوک مسنجر، میگی تلگرام، میگی واتساپ. آره دیگه. Have you noticed messages, iPhone messages, they are in the game. آره. تو بازی هن، ولی خیلی سوسکی دارن اون کارا رو میکنن. و داستان ایرپادز هم همینه، خیلی تکنولوژیکی میخواد بیاد، سرچ میخواد بیاد توی سرت. آره. یعنی دنبال این نیستن که فقط تکنولوژی رو بسازن، دنبال اینن که چجوری این تکنولوژی خیلی زیبا و سیملس میتونه تو زندگی تو بدون اینکه بفهمی. اصلا زیبایی بهترین پروداکت دیزاینرها اینه که they get out of the way، از جلوی کار میان بیرون. آره. اصلا تکنولوژی نباید جلو دست والت باشه. میدونی پادکستی که من باید ادیتش بکنم و کاراشو بکنم هنوز کار داره. آره. میدونی آره. هنوز مشکل برای حل کردن زیاده تو دنیا. آره. و به نظر من زیبایی اپل اینه، اپل قرار نیست اینوویتیو باشه، اپل قراره هیومنایز بکنه تکنولوژی. آره دیگه. ما اصطلاحش چیه در مورد که میگن آدمایی که با تکنولوژی بور میخورن، سایبر هیومن همین چیزی. ما الان واقعا هستیم اینجوری دیگه، یعنی گوشیمون یه حالت اکستنشنیه از خودمون. صدای منو که یه با فاصله یه متر نشستم و داری از تو هدفون گوش میدی. آره حالا اینکه دیگه کلاسیک ترین مدلشه. ولی واقعا مثلا گوشی هر کس با اون یکی فرق میکنه، برای اینکه اون آدم با اون یکی فرق میکنه. مثلا چیزایی که توش هست، آدرسایی که توش تو هیستوریش سیو شده، سرچاش فرق میکنه. بگو ببینم با کی میشینی تا بگم کیسی، بگو ببینم چه اپایی داری تا بگو ببینم کیسی. میدونم چه چیزی شده واقعا. آره. بیشتر اوبر ایتس و اپای شیکمی داریم. ولی خیلی اولشی ما، یعنی اصلا در زمان مثلا یه چند سال دیگه فکر کنم نگاه کنن مثلا بگن آقا اینا اوبر ایتس مثلا این چقدر قدیمی بودن که برای سفارش غذاشون احتمالاً فکر می‌کنی غذا خوردی اصلا در آینده احتمالاً یومی که من دوست داشتم پیتزا خورده بودم، پیتزا رو خوردی و مثلا انرژیش هم برات پخش شده. چرا مزه پیتزا زیر دهنم اومد؟ چی شد؟ از کجا وارد ما شد؟ دقیقاً. اوبر وید نداریم داده. اتفاقا یکی داشتم راجب یه ویدیویی داشتم نگاه میکردم راجب این پسره که سافر اندروید رو ساخته، بد نرده، داشت میگفتش که دیگه آقا تکنولوژی دیگه یه مقداری الان سیلیکون ولی اون جذبه‌شو تو دنیای تک ساخته، چون ماها واقعا تو تک نیستیم. منم تو تک نیستم. اصلا یه دلیلی که من راجع گفتم این پادکست تک، من تو تک حاجی اینتل و نمیدونم شرکت جی ام و اینا دارن تکنولوژی درست میکنن. گفت الان دیگه سیلیکون ولی شده مثلا به قول تو با درون وید بفرستن در خونه دیگه. این دیگه اصلا تکنولوژی گفت دیگه یه مقداری دیگه یه جورایی دیگه از این که دیگه مشکل چی حل کنیم، ببین دیگه به کجا دارن میرسن. آره. و هنوز یه سری مشکلات اصلی مثل مشکل مثلا چه میدونم آب و هوا و شرایط جوی، ولی خب بعد براشون بیزنس مدل پیدا بکنیم. آره نهایتا اینا که همه فکر می‌کنم هدف اصلیشون آخر سر بیزنس زدن، پول در آوردن. چون تو دقت کنی هر تکنولوژی جدیدی میاد یکی از مصارف اصلیش توی چیز نظامیه، یکیش هم تو پورنه. قبول داره اینا؟ ببین تو پورنه که پس تو هر پادکست قبلی رو گوش ندی چون ریلیز نشده آخه. اوکی. راجع به همین بود موضوع. جدی؟ Streaming technologies from porn.
credit card technology is from porn, security is from porn. search تو ایمیج سرچ گوگل که سرچ میکنی اصلا ایمیج ریکگنیشن اولین بار که نورو ساینس اومدن مثلا شروع کنن بیان مثلا درست بکنن که چجوری عکسای پورن از تو سرچ برداریم، اینجوری بود که اول بیاد ایمیج بعد بره تشخیص بده چقدر اسکین انسان به کار رفته تو عکس. اگه مثلا بالای 70% این عکس‌ها احتمالش اینه که پورن باشن و ما اینو اصلا دانشگاه بهمون درس میدادن. الگوریتم‌های سکیوریتی کردیت کارت همش پورن. اصلا اولین باری که تکنولوژی به این شکلی که من داریم ازش استفاده می‌کنیم، برو فیلم میدلمن رو نگاه کن. اولین بار مجله‌های پلی بوی اینا رو یه نفر شروع که ازش عکس گرفتن میذاشتن رو اینترنت، بعد به خاطر اینکه کردیت کارت اونجا اومد که می‌خواستن ملت رو چجوری شارژ کنن که این عکس‌ها رو اویلیبل کنن ملت ببینن. بلوری وقتی دوربین های کوالیتی میاد برای گرفتن فیلم پورن، اینه که چجوری حالا اینا رو ما استوریج بود درست کنیم بدیم دست انسان دیال بلوری. یعنی این همه تکنولوژی برای مثلا بیسیک ترین نیاز بشریت که حالا به خاطر اینکه بیزینس مدلش میک سنس میکرد، دیمندش بود و اصلا تکنولوژی اینجوری پیشرفت میکنه. یعنی اول باید یه جای یکی یه پولی بده تا بعد بتونی مثلا کارهای دیگه هم باش بکنی. جی پی اس هم خب به قول تو الان برای تو به من تو گوگل مپ نگاش میکنی، ولی خب قبلا برای اینکه مثلا جنگ و اینا هم بشه دیگه. یعنی همین درونی که الان ملت میگیرن باش فیلم میگیرن مثلا همش از چیز نظامی به قول تو، از جی پی اس هایی که میاد. من دیگه نمیدونم چیه بحث چی بود چجوری شد ولی جالبه. اون راجبه چی داشتیم حرف می‌زدیم؟ راجبه اپل و اینا داشتیم حرف می‌زدیم که اینا راجبه همه چی داریم حرف که چجوری این اپ‌ها رو مثلا یکی از چالنجام اینه که من که چالنجام اینه که ببین مثلا تو یوتیوب مثلا جز این تکنیکایی که تو یوتیوب مثلا داری اینه که آقا اول کسی که دارن گوش میکنن برید لایک و سابسکرایب بزنین. من اینو نمیگم، این جزء تکنیکاست که میگم باید بگین تو ویدیوهاتون. به خاطر اینکه یوتیوب به لایک ها نگاه میکنه که بره آتو سجست کنه به بقیه آدما. و من جزء آدمایی هستم که تعداد کسایی که ویدیو رو نگاه میکنن خیلی بیشتر از تعداد سابسکرایبرام و ایناست. خب بخاطر لایک کنین دیگه، واقعا لایک کنین که بقیه هم ببینن. این دنبال لایک کنین سهیل، دنبال لایک نیستم، دنبال سجستشن، دنبال سجست کردن یوتیوب برای بقیه هم. و وقتی میگی میره تو ساب کانشس مردم بهتره تا نگی. و چی داشتم گفتم که اینو گفتم؟ داشتی میگفتی ما برای چی داریم انقدر پخش و پلا میریم. و یه تکنیک دیگه‌اش اینه که تو این تایتل زدن‌های یوتیوب خیلی مهمه. من همین می‌خواستم بپرسم چه تایتلی بخوام. من همیشه این چالش رو دارم که من چی باید بزنم الان، چه کیوردی رو من دارم میزنم. بعد اصلا آدینس من بگم مثلا اینجوری بزنم، مثلا چی بزنم؟ پادکست شماره 17 نیما احمدیه چی؟ مثلا یارو چی رو باید کلیک کنه چی رو ببینه؟ آخه این ایراد از منه چون همه گستات فکر کنم نه خیلیشون نداره، اولش ندارم، بعد آخه چرت و پرت هم دارم میزنم دیگه، مثلا رفتار سازمانی یکم این چالش رو دارم، نمیدونم چیکار کنم. چه پیشنهادی داری؟ پیشنهاد مثلا الان تایتل ویدیو تو چی بزنم؟ خوبه بزن ADHD با نیما. آفرین good point. گذاشتن کنار یک سری عادتهای بدی بود که تو دوران قرنطینه پیدا کرده بودم، مثل استرس ایتینگ که تو از روی مثلا اینکه تو خونه هستی، من تفریح هم شده بود فقط خوردن. یعنی تو خونه مثلا میشینی کارت هم که از خونه است، ریموت داری کار میکنی. بعضی وقتا میرفتم بخوابم که نخورم غذا دیگه. و خب عادتهای بدیه دیگه. یعنی تو مثلا نصف شب هم که خونه شروع میکنی دوباره غذا خوردن، پیتزا خوردن فلان. و گفتم بذار حداقل به یکی سر هفته بخوام جواب پس بدم، مثلا همین متخصص تغذیه که رفیقم هست مثلا برام بهش بگم سر هفته مثلا آقا من اینقدر کم کردم. همین باعث میشد که حداقل یه چیزایی رو بهش متعهد باشم مثلا هفته. ولی مسخره یه قضیه اینه که من قبل از کیتو ویجیتریان بودم و مثلا این طرف به من گفتش که تو باید مثلا پروتئین و چربی بخوری. گفتم خب پروتئین، من چقدر پروتئین گیاهی بیشتر تو از نوع مثلا توفو میخوای بگیری و چه میدونم از اون یکی چه تو سالاد میریزن، کاهو اتفاقا میتونی بخوری توی کیتو چون یه سری سبزیجات هستش که تو مقدار مشخصی داره، مثلا یه دونه پیمونه از این داستان هست، ولی کاهو از اون چیزای آن لیمیتدیه که میزنی چون همش پفه، فقط تو معدت فقط میره
مثل روزنامه باطله یه ذره پرت میکنه. ولی بدترین چیز واقعا الکله. آره. نوشته بودن که لعنت بر زکریای راست. ببین این دورو که فاوندر تلگرامه ازش پرسیده بودن، یعنی خودش پست کرده بود چند تلگرامش که ازش، چون نگاش به یه آدم 37 8 ساله 40 ساله شاید حتی، ولی شبیه بچه‌ای 24 ساله میمونه. ازش مثلا از من همه میپرسن که آقا دلیل شادابی و جوانی چیه؟ و واقعا اینجوریه که آقا الکل صفر، بدترین آجی. آره. واقعا بدترین. آره. یعنی میکشه واقعا، یه جوری که اصلا اشتباه ترینه به نظر من. آره. نه من مثلا دکتر چرخوشون گفت یه ذره کبد چرب داری از این داستانا، بهتره که این کارو نکنی. یعنی پدر مادرها بچه‌هاتون علف میکشن اوکیه، مشروب نباید بخورن. داری اشتباه میزنین شما. آره. ببین من اصلا رفتم دیدم اون چارتی که مضرترین حالا مواد یا مثلا چیزایی که وجود داره برای بدن انسان، اولینش که سیگاره که مثلا درصد آدمایی بود که از چیزهای مختلف میمیرن. اولیش سیگار بود، بعد نمیدونم چی دیگه، مثلا الکل بود یا چیزی، مثلا علف و این چیزا مثلا ته لیست بود، مثلا شاید سالی 100 نفر مثلا تو کل دنیا ازش بمیرن. حتی دراگ‌های دیگه از جمله مثلا کوکائین و مثلا چیزهای دیگه پایین‌تر از سیگار بود. نمیخوام برام بگم بزنیم رفقا نکنین این کارو. آره یه سری هم حتما نشستن به من و تو به عنوان رول مدل دارن نگاه میکنن که ببینم من و تو چی میگیم، اونا تکنن یا بکنن. سیگار نکشید. ولی آره نه الکل، ببین برای اینکه باز دوباره برگردیم به همون بحث، دسترسی بهش آسونه. بعد خب همون as an entrepreneur you have to look at it like that. آره یعنی بعد یه چیزی شده که تبدیل شده به فرهنگ مشروب خوردن تو هر کشوری فرق میکنه. یه چیزایی ممکنه مثل سیگار که قدیما حالا فرهنگ بود، طرف توی مثلا لیت نایت شد مثلا میشست تو برنامه زنده حتی سیگار میکشید، مثلا فرهنگه به قول تو باحالی بود. ولی خب مشروب و الکل مثل واین و شراب و چه میدونم اینا تبدیل شده به چیزایی که آقا تو اگه مهمون داری دوره هم مثلا اینا رو میشین میزنی، ولی خب مثلا لزوما هر کی مهمون داره نمیشه تریاک بزنه دوره هم. ببین شراب، ولی من داشتم یه کتابی میخوندم که شراب خیلی قدیمی تر از بیر و الکله حتی. یعنی شراب به معنای یه میکسیه. آره میدونی لزوما توش الکل نیست، بعدها الکل بهش اضافه شده. آره اصلا الکل کلمه عربی هم هست، الکل. آره. و کلا حالا در ancient times و در زمانهای قدیم نمیدونم این چایی هم که درست حتما موقع بهش گفتن واین دیگه، میدونی. آره ببین آخه مدلی که حالا واین و آبجو درست میشه فرق میکنه مثلا با ودکا دیگه. مثلا اون تقدیر این تخمیر احتمالاً یارو واقعا یه کوزه مثلا آب انگور گذاشته بوده، خیلی شانسی رفته دیده این چرا تلخ شد، بعد خورده دیده مثلا مستم شده. مثل جوری که مثلا اشعه ایکس ری درست شده، نه شدی ماری کوری مثلا یه سنگ اورانیوم مثلا چیزو گذاشته بغل یه فیلم دیده مثلا. خیلی از این اکتشافات شانسی بود. السی هم همینطوری بوده، اونو من درش السی هم شانسی بود. آره همه اختراعات و اختراع که نه اختراع فکر کرد، ولی اکتشافات چیز بوده دیگه. آجی از اپل میوزیک آیپاد نپستر به انگور و بعد نشستیم اینجا گیلاسی چند داشت فاز این هم گرفتیم که بله باید فوکس و کانسنتریشن یکی از مهمترین موضوعایی که باید بهش دقت. اگه تو الکل هم می‌خواید واردشین سعی کنین کمپانی فروشش رو داشته اینکه مصرف کنن. مسکل رو ترای کردی؟ آره مسکل که جزء اکتشافات شانسیه من. چه جوریه؟ ولی یه سری ها نشستن تست میزنن، یعنی مثلا یه سری نشستن اینجایی که یارو آنترپرنور میاد میگه آقا ما میخوایم محصول جدید الکل به دست بیاریم، بشینیم بخوریم ببینیم کی کدومش خوشمزه تره. بعد یه سری دارن میخوان قیافاش هم اینجوریه. ببین من فکر میکنم هر پروداکتی تو مثلا بعد ببینی چه جوری میتونی اپتیمایزش کنی دیگه. توی الکل احتمالاً تو به اینا فکر میکنی که به قول تو دوباره یه مثلا مشتری میاری که میگی آقا مثلا تو چه چیزایی برات مهمه، مثلا میگی آقا من روز بعد که بلند شدم مثلا سردرد نداشته باشم، حالم بد نباشه، یا مثلا مزهش اونقدر تلخ نباشه که مثلا ولی مثلا منو بگیره.
مثلا با یه دونه شات. این احتمالاً میشه چیزی که تو بهش فکر می‌کنی تو یه الکلو مثلا به جای اینکه $20 بفروشی مثلا $100 بفروشی، چون میگی آقا من اینو مثلا 4 بار تقطیر کردم برگشته دوباره فلان شده، پس روز بعد بلنشی احتمالاً تقطیرم کار خفنی بوده می‌کردی. آره من کارهای بچه بودیم می‌کردیم. تو هم کردی؟ فقط تو یه آزمایشگاه نداشتیم مدرسه تو. چرا؟ ولی آب الکل نه الکل ما هم نکردیم، ولی تا حالا تو زندگی آب تقطیر کردی یا نکردی؟ آره یکی دو بار چیز قطره چیک چیک ریخته پای. آره ولی بچه بودیم اصلا نمی‌فهمیم چیکار داریم می‌کنیم. یعنی من الان که دارمش فکر می‌کنم من عمرن اون موقع یادم نمیاد چیکار داشتم می‌کردم. از نظر چی؟ که مثلا چرا ما الان داریم آب بخار می‌کنیم دور بخار تبدیل. ما اون بچگی خیلی کار کردیم نفهمیدیم چی بود. ولی الان ببین اگه دقت کرده باشی من احساس می‌کنم ما تو تا دوره دبیرستان خیلی اسمارت تر بودیم. به خاطر اینکه باید موضوعای بیشتری مثلا باید با مسائل بیشتری باید دیل می‌کردیم، باید مسئله حل می‌کردیم، باید امتحان می‌دادیم و تا اون موقع مغزت خیلی اکتیو بود. ولی بعدش به بعد دیگه اینطوری نبود. یعنی متاسفانه چون اتفاقا تو اون سن تو باید همش وارد یه بحثایی شی که بخوای فکر کنی و بخوای چیز جدید درست کنی. مطالعه من نمیدونم چقدر می‌خوایم بحثو توی پادکست من دیگه فکر کنم باید جمعش کنیم و دیگه میریم یه جایی که دیگه ما می‌خواستم راجع به دخالت مذهب و این چیزا توی نه بگو من پایم توی بچگیمون بگم که تو این چیزا میشناسی نیل دیگراس تایسون؟ آره راجعش صحبت هم کردیم تو پادکست. ایول میگفتش ببین من کاری ندارم به این که تو به چی اعتقاد داری از نظر دین، ولی اگر مثلا فکر میکنی دنیا رو تو 7 روز به وجود آوردن جا توی آزمایشگاه من نیست. چون ما اینجا نشستیم که مثلا سوالایی که جواب نداره رو پیدا کنیم. ما هم از بچگی به نظر من مدرسه کارهایی که میکردیم خب آره مثلا تقطیر و این چیزا خیلی سای باحالی بود. اتفاقا به نظرم دیدتو باز میکنه در مورد دنیای دور و بر تو فلان. منتها خب از این طرف هم مثلا یه چیزایی بود که واقعا به عنوان بچه ذهنت مثل اسفنج جذب میکرد دیگه. مشکل ما معلم آزمایشگاهی بود که رفته بودن یه سری آدمو که دیگه پیر بودن و یارو دیگه برای اینکه یه جابی بهش بدن حوصله‌اش سر نره وردن کردن معلم آزمایشگاه ما. آره دیگه. وگرنه باید یک نفری که مثل برایان کاکس یا مثل نیل تایسون رو ورم داشتن میوردن تا به ما یاد بده که چقدر ما میتونست برامون این قضیه جذاب باشه. آره و ببین آخه توی مثلا توی سر کلاس مثلا علومت یه چیزی بهت میگفتن، سر کلاس دینیت میومدن با اون دیگه تناقض داشت. گفتم خب اگه اونه پس این چیه؟ چجوری میتونی مثلا واقعا یه دونه گوسفند از آسمون بیاد بگه اینو بکشن؟ آره نه واقعا اگه لورد آف د رینگز داده. آره واقعا یکم عجیب غریب بود. هیچ کم فکر نکرده. آخه همه رو همینجوری فله‌ای دادن رفتن. گفتن بده میرم مدرسه بخونن. ولی خوشحالم که حداقل ما الان به این نتیجه رسیدیم، حداقل از اون میتریکس در اومدیم که بتونیم از اون حباب در بیاریم بگیم ببین یه انیمیشنی هست نمیدونم حتما الان میشینیم بعد از پادکست با هم نگاه میکنیم. البته 3-4-5 ساعته فقط باهات نشون میدم که برید نگاه بکنید. شیپمون یه همچین چیزایی توی میزنم زیر ویدیومون لینکشو که اینا یه سری آدمن که راستشو بخواید میری تو پروفایل یارو انگار یه نفره، ولی بعید میدونم یه نفر باشه چون ملودی شیپ میری توش این زده من آهنگسازشم و انیماتورشم و همه چیم، ولی تو ببین این اومده همه چیزو راجب ساینس و راجب که نقش کره ماه و وجودش اجبارش برای کره زمین یا یه سری انیمیشن‌های 2-3 ساعته ساخته یا 45 دقیقه 60 دقیقه‌ای ساخته از زمان بیگ بنگ تا الان چه اتفاقی افتاد. یعنی واقعا به جایی که یک کتاب علوم بدی تو 5 سال درس بدی آخرم نفهمیم چی شد. آره. من در 45 دقیقه فهمیدم چی شد آخر. خیلی زیبا با ویژوال و آهنگای زیبا و میخکوب. یعنی اینجوری که واو چه اتفاقایی افتاد. یعنی چی شد، این معادن روی کره زمین از کجا اومد، نور از کجا اومد، از زیر آب چه اتفاقی افتاد، از زیر این گیاه فتوسنتز شروع کردن اومدن رو آب. من همه اینا رو تازه فهمیدم و باورم نمیشد که واقعا من تا به امروز اینا رو نمیدونستم. یکم خجالت کشیدم از خودم. آره. که تا به امروز نمیدونستم که چه اتفاقی برای کره زمین افتاده که من و تو الان به این شکل امروزی اینجاییم. به خاطر اینکه یه سری میان خدا هست بعد اینجوری که ما رو به وجود آورد، انگار من همینجوری خدا به وجود آورد. مغزتو پوک میکنه. آره. ما راجع به این قضیه صحبت کردیم که یه سری جم توی دین هست و
احتمالاً دینو به ما بد پرزنت کردن. چون کانسپت هایی که تو دین میبینی میک سنس میکنه خیلیاش. میدونی یه چیزی مثل روزه و الان داری اینترمدیت فاستینگ و اینا رو داری میبینی. حتما یه اتفاقایی افتاده و کاملا داستان عوض شده وسط راه. ولی حتما نکته‌های جالبی توش میبینی. میدونی یعنی راجعش صحبت شد که مثلا چیزی مثل نماز کاملا کانسپت مدیتیشن و ریچواله. و واسه همین من کلمه دینو خیلی یه مقداری با گرین آف سالت و یه مقداری حساسیت باید تعریفش کنم، چون چیزی که من و تو به ما یاد دادن 100% خیلی مشخصه که غلطه. چون نمیتونی کاملا ببری زیر سوال، چون یه جایش میک سنس میکنه. و یه جایش اصلا میک سنس نمیکنه. اینکه یهو خدا تو رو وجود شوپ اومد اینجا. و کانسپت هایی که حتی حضرت محمد یا حالا آدمای دیگه مثلا تو غار حرا میرفتی میشه چیکار میکردی؟ میدونی حتما دی ام تی زدی دیگه. کانسپت های نه ولی واقعا جدی میگم دی ام تی زدی. وحی یعنی چی؟ وحی به من شد یعنی چی؟ دی ام تی زدی دیگه. و یعنی منظورم اینه که اینا برای ما، این داستانا برای ما حتما تعاریفش اشتباه بوده. و میتونی بری نگاه کنی مثلا واقعا یه سری از ایشنت گریک و اینا هنوز میشه یه چیزی رو یاد گرفت تا این داتا رو به هم وصل بکنیم. ولی چیزی که میخواستم بهش برسم اینه که من برای اولین بار تو این ملودی شیپ مثلا فهمیدم که چی شد که ما به عنوان انسان هستیم و چند میلیون سال طول کشیده که ما هستیم و 18 بیلیون ساله که مثلا کره زمین به این شکل هست. و تا این همین اتفاق افتاده و وقتی تو راجب بیلیون سال داری صحبت میکنی it then makes sense که انقدر به یه چیزی زمان بدین اتفاقا میتونه بیفته. you don't necessarily need God. لزوماً به خدا احتیاج نداری اگر انقدر زمان بخوای بهش اختصاص بدی. و بعد یه سری ویدیوی دیگه داره مثلا که حالا از الان تا میلیون یرز اتفاق چه کی خورشید تموم میشه، کی انرژیش تموم میشه، کی کره زمین کلاپس میکنه. و خب اینا رو اگه اینا رو اتفاقا اینا رو میفهمی قدر زندگی رو با اینکه بگن خداوند و ما رو آفریده و جهنم و بهشت هست نمیدونی. قدر زندگی رو وقتی میدونی قضیه چیه میفهمی. و اشتباه یعنی حتی به هدفی هم که خواستم برن نرسیدن به نظر من. یعنی اگه خواستم بدم میگه حواست به زندگیت باشه، بیا مهربون باشیم، بیا کار اشتباه نکنیم، هم اشتباه کردی به ما گفتی اینا رو. چون الان من با این روش مطالعه‌ام خیلی راحت‌تر به اون نتیجه رسیدم که باید مهربون باشم، باید آدم درستی باشم، باید خودمو جدی نگیرم و نیاز به بهشت و جهنم ندارم برای اینکه آدم بدی نباشم. با اینکه میفهمم چقدر ریر لایف، چقدر کمیابه، چقدر و تا الان هم هنوز نمونه زندگی دیگری پیدا نکردیم. این وقتی اینو میفهمی، وقتی به درک این میرسی که زندگی چقدر کمیابه، اون موقع آدم درستی میشی، نه اینکه بیای منو بترسونی از بهشت و جهنم. دیگه یعنی تو سیستم جزا و پاداش که درست میکنی دیگه ارزشی نداره، چون آدمایی هستن که تو الان میتونی بلند شی بری تو خیابون یه نفر رو زیر کنی، ولی خب نمیکنی، نه به خاطر اینکه نری جهنم، برای اینکه به عنوان انسان به یه حدی از شعور و چیز اجتماعی رسیدی که این کار اشتباهه که بقیه ضرر بزنم. منتها خب وقتی دین اومد، حالا میگن اولا دین که به قول اون طرف جبر جغرافیایی، یعنی تو مثلا اگر ایران بودی مسلمونی، اگر آمریکا بودی مسیحی، توی یه جا دیگه جویشی. پس چیزی نیست که با مطالعه بهش رسیدی، میدونی، چیزی که همونجوری کردن تو مغزت. و حالا اون زمانی که من زمین دینا پیدا شدم واسه این بودی که اون جامعه رو بتونه کنترل کنه دیگه. مثلا فکر کن اگر مثلا دین اسلام توی مثلا قطب شمال به وجود می اومد، نمی اومد میگن آقا جهنم مثلا یه جایی که آتیش از سر روش میریزه مثل عربستان که گرم بوده، میگن آقا جهنم یه جایی که یخ میزنه، بهشت جایی که خیلی گرم و دم بیچی و مثلا داری تکیلا میزنی و خیلی نسبیه. برای همین فقط یه چیزی بوده که اون زمان اون آدما رو بتونه این یکی این احتمالش اینه که outdatedه، ولی نسبت به این قضیه که یه سری جما توش هست اون موقع احتمالاً این احتمال هم هست که توی دوره بازی زمانی اومده که اتفاقا خیلی انسان ادوانس بوده. ولی خب بعداً تحریف شده این داستانا یا اشتباه سینه به سینه رسیده بهمون دیگه. و من پیشنهادم به اینه که واقعاً ساینس خیلی بهتر حتی از اون دین کار میکنه. یعنی اگه واقعاً یعنی it's all about storytelling دیگه، داستان سرایی. یکی مثل ملودی شیپ
کاری که 10 سال مدرسه برای من نتونست بکنه و کاری که 1000 سال دین اسلام نتونست منو به یه سری باورا برسونه رو ملودی شیپ، یه انیماتور و یه موزیسین با 45 دقیقه انیمیشن تونست منو برسونه. آره دقیقاً. یعنی تو بعد باز برمیگیم به همون بحث اولت. نه ولی رپ هاپه. ببین من چجوری آسون بفهمونی به مردم. یکی از دلایلی که من دوست دارم موضوع داشته باشه پادکست به خاطر اینکه everything is connected. یعنی الان من با تو به عنوان یه آرتیست و یه میوزیشن صحبت کردم. آره. ولی داریم به این نتیجه میرسیم که یک آرتیست و یک میوزیشن تونست به من درس زندگی بده. میدونی با منیفست کردن هنر خودش و اینکه تونست یه داستان اینجوری بکنه. آره. برای من رپ هاپای پادکست ها اینجوریه. ببین حالا اون موقع که تک نبوده، ولی حالا برگردیم به این قضیه، پیغمبرای اون زمانم واقعا آدمایی بودن که یه بیزنس مدلی داشتن و گفتن آقا ما می‌خوایم بیایم یه همچین محصولی رو که بسیار محصول راحتی هم بوده که دیدم نمی‌شده و خیلی باید اسمارت باشی، باید یه پروداکتی که نیست رو بفروشی و این همه سالم بتونی مارکتش کنی. حالا میگم داریم به واسه رپ می‌کنیم، دقیقاً فول سیرکلمون به اینجا میرسه که آره دینم به نظر من همین جوری بودی که خیلی قدرتمند بود، یه محصولی که دیده نمی‌شد رو بفروشه به مردم و باعث بشه که ببین کلمه دین و ما میگم همه چی رو برامون اشتباه شده دیگه، ولی اگه تبدیلش کنی به آیین و رسم و رسوم یکم بیشتر مکسنس میکنه. برای دیسیپلینی بوده دیگه. آره دیگه یه دیسیپلینی که بیاد یه سری آدمی که بی‌قاعدن و یه ذره مثلا زندگیاشون هرج و مرج توش زیاده و شاید چون میگن یه نه آی کیو یه نه ای کیو دیگه، که یکیش حالا درصد باهوشی تو هوشته، یکی درصد هوش اجتماعیته که ایکیو. حالا اون زمان این آیکیو طرف که مثلا پیغمبر بوده بالا بوده، اومده اینو درست کرد برای کسایی که ایکیو پایین داشتن، فهم اجتماعی کمی داشتن. اون تا بعد از مدت حالا ایوالو شدیم و تکامل پیدا کردیم دیگه، لازم نیست الان اون کار رو انجام بدیم. ولی به قول تو یه نقطه تلاقیایی با ساینس داره که اصلا نمیشه منکرش. ولی باز من هپیم که یه چیزی بوده به اسم دین و اینا و ما اونجوری بزرگ شدیم و بعد الان داریم ساینس خیلی باحاله آجی دنیا. آره. اصلا بورینگ نیست. من نمیدونم چرا یه سری بردن تو زندگی. ببین نه باحاله به شرطی که بدونی چی بوده داستان. آره. به شرطی که بتونی از اون حباب بیای بیرون و ببینی که چی بهت گفتن سرت اومده، وگرنه اگر آجی there is internet و یوتیوب. من هیچ ولیوی در رفت. من تو اینستاگرام به خدا شاید تو هفته 3 ساعت مثلا میدونی مثلا روزی 10 دقیقه یه رو چک بکنم. اصلا جذابیت هم آخه برام نداره. من عکس دیدن غذای ملت برام جذابیتی نداره. یعنی اون دیگه اعتیادم بهش ندارم. یعنی خیلی به خودم فشاری هم نمیارم که نرم اینستا، خیلی چون داج یوتیوب خیلی بالتره مثلا. میدونی باز توییتر یکم بالتر از مثلا اینستاگرامه، ولی خب اونم تاکسیکه. ولی یوتیوب حاجی من 24 تو یوتیوبم و یوتیوب تونسته آخه من فکر کنم یوتیوب عکس گربه و چیزه. نه دیگه یوتیوب تو یه سری سابسکریپشن هایی داری که چیزایی که میخوای و میبینی و بعدش هم ریکامندیشن هایی که میده فقط مخصوص خودت، یعنی به قول تو عکس غذای ملت رو نمیبینی. یوتیوب مدلی پیدا کرده که برای اینکه بتونی داستانای خوبم تعریف کنی، کانتنت درست تعریف کنی، ببین تو برای هر کاری تو زندگیت باید بیزنس مدل پیدا بکنی. یعنی از دولتت هم اگه انتظار داری بره برای آلودگی هوای تهران یه فکری بکنه، باید یه بیزنس مدلی پیدا بکنی برای دولت که بره هواشو درست بکنه. اگه نکنی هیچ چی نمیره جلو. and I think من حتی فکر کنم اینم زیباست که باز یعنی میفهمی واسه همینه که میگن همه چی به آنترپرنور مربوطه. میدونی چون آنترپرنور میرن برای هر مشکلی یه بیزنس مدل پیدا میکنن، یه راه اسکیلبل پیدا میکنن و مشکل رو حل میکنن و تمام. و سلام علیکم. نه ولی من خیلی حال کردم. دمت گرم. آره منم همینطور داشتیم تازه بیا بریم. من پایم. آره نه من آخه تو اون بحثایی که الان آخر کردیم خیلی بیشتر از فکر کنم آرتم وارد. ببین میگم برای من، چون برای نسل ما که واقعا توی جامعه بسته، حالا اون زمان سنتی و این کار خوبه این کار بده، برای منی که شب قدر رفتم قرآنم بالا سرم گرفتم مثلا یه زمانی توبه کردم و فکر میکنم واقعا این کار درست و چیزی، حالا هر کی بکنه بهش احترام میذارم چون اعتقاد اونه، ولی الان که فکر میکنم مثلا برام چیز عجیبیه و جالبه که برگردم به اینستا فکر کنم، چون
خیلی از آدما رو هم دیدم که تو این نسل من بودن و تو همون داستانا هنوز موندن و خیلی هم هستن که از اون تونستن خارج شن و به قول تو بگن ای بچه چیز باحالی بود، ولی خب مثلا چیزی نیست که برای من الان کار کنه یا برای مثلا بشریت بخواد ببره مثلا ما رو به یه پله بعدی. من یه بارم راجع به این موضوع صحبت کردم، گفتم به مثلا منم پدر خودم صبح پا میشد نماز صبحشون میخوند، بعد منم جوریه که بابا فاز چیه، از لانگ از این که میدونی چی کار داری میکنی. بابای من میدونست داره مدیتیت میکنه که مغزش آروم بشه و تو فلو قرار بگیره، میدونی، یعنی نری بخونی بحث رضای خدا که واقعا برات متاسفم اگه اینجوری فکر میکنی و داری اون کارو میکنی. ولی پدر من میخوند نمازشو چون میدونست داره مدیتیت میکنه، چون میدونست داره ریلکس میشه، چون میدونست داره حال میکنه و بهش هم براش جواب میداد، ولی میدونست چی کار داره میکنه. ببین اصولا چون بهت گفتن نمیکرد. آفرین. من مثلا چه جوریه که من خودم تو مدرسه که برای ما نماز جماعت بود، میدونی چیه قضیه، الان فکر میکنم خیلی مسخره است ولی چقدر بد یادمون دادن، چقدر میتونن زیباترش بکنن. آره مثلا خب هیچ کس حوصله‌اش نداشت، ولی الان که فکر میکنی اینه که محمد و ببخشید محمد و اینا استوری تلرای خوبی بودن، همین که صحبت کردیم. آره این نسل خیلی استوری تلرای بدی ان. اصلا چون خودشون هم نفهمیدن دارن داستان اونجوری تعریف میکنن. آره بعد ببین مثلا حالا نماز جماعت سه مسخره یاد دیدم من، ولی جالبیش چیه؟ جالبیش اینه که همون جوری که تو خونه مثلا میشینی یه موزیکی رو گوش میدی یه ذره حال میکنی، بعد میری تو کنسرت خیلی بیشتر حال میکنی، اون قضیه هم همون رضایت رو بهت میداد که مثلا تو اگه خونه داشتی مدیتیت میکردی یه نفری نماز میخوندی، مثلا حالا رفتی با یه اکیپی همه مثلا 100 نفر دارین دلار راست میشونه از این داستانا، اون فرکانساتون با هم سینک میشه و یه احساس خیلی شاید بهتری بهتون بده و میگه برای همین کنسرت خیلی بهت حال خوبی میده، چون همه دارین روی یه ریتمی بالا پایین میپرین. نماز هم همینه و خیلی از کارهای گروهی کلا همون گروپ تراپی که میگن همینه که همه آدما یه لحظه توی مثلا 5 دقیقه 10 دقیقه فرکانساشون یکی میشه و با هم یه کاری رو انجام میدن و یه هدفی رو دارن به یه سمت روی یه بیت یه کاری انجام میدن. بریم کالت خودمون بزنیم. آره بیا بریم. من داشتم من یه چند بارش حرف میزدی، یه چند بار لبخند زدم، داشتم باز شد و اینا. داشتم فکر می‌کردم اونایی که دارن پادکست ما رو گوش میکنن چیکار دارن میکنن، تو جیمن دارن رو تردمیل میدونن به حرف ما گوش میکنن، دارن پیاده روی میکنن دارن به حرف ما گوش میکنن. من میخوام بدونم بعد از این پادکست بچه‌ها چه نتیجه اخلاقی میگیرن، بعد از مثلا میرن واقعا تکیلا میزنن یا نمازخون میشن یا موزیسین میشن یا تک کامپانی رو میدن. من فکر میکنم همین که ببین من یه چیزی که حال میکنم با لیسنرام و احساس میکنم اونا هم احساس میکنن کنار ما نشستن. اگرم دقت کرده باشیم من و تا داریم با هم حرف میزنیم 2 نفریم ولی احساس میکنم توی جمعی نشستیم داریم حرف میزنیم. آره دقیقاً. آره خیلی این حس خیلی حس باحالیه. آره نه من اینو دوست داشتم. سهیل دمت گرم واسه این اپورتونیتی. دم خودت گرم. خودت هم بالاخره یه جایی دیدم که نصده موزیک تا آخر بلند بوده. آره. من دیگه تو مخم من دیگه خیلی سخت میتونم جایی برم. آره هیچ اصلا خوبه ها. هر از بعد از این پندمیک ما چیز شدیم کلا یه ذره آنتی سوشال دارن ملت میشن. آخه سوشیال هم نیست. تو توی مهمونی میبینی که صدا بلنده همه یه گوشه وایسادن فقط هم بعد وایسی با یه سری آدم صحبت کنی که آلردی میشناسیشون. کجای سوشالایزینگه؟ میدونی؟ آره نه دیگه من اینو بیشتر دوست دارم. بعضی وقتا این بیشتر میچسبه. خیلی بیشتر میچسبه. آره. اونم میچسبه. این مامانا که دیدی مثلا همیشه من مامانم خیلی خنده است. مثلا میگم مثلا یه مثلا پروتئین گرفتم مثلا بر جیم بخورم. آره. مامان یه دفعه از این هرکولیا نشی میگم یا مثلا یهو برنج نمیخورم مثلا مامان ولی مثلا برات برنجم خوبه. یعنی هر کاری میکنی فکر کنم ما داریم اکستریم اون کارو میکنیم. ولی آره اونم خوبه و ولی به قول تو کوالیتی تایمش یکم کمتره. آره مهمونی اینا رو داریم میگی. آره اونم برای یه سری از نیازهای دیگه یه ذره میخوای توی حالا تو پندمی که من واقعا اصلا نداشتم، واقعا دلم تنگ شده. آره نه آدما آخه موجودات اجتماعی هستن دیگه. من هر وقت میخوام حالم خوب شه واقعا مثلا به چند نفر زنگ میزنم آقا بیاید همو ببینیم. نمیتونی واقعا. تو you have no idea ولی واقعا من یه چند وقتی که مثلا پادکست رو دارم من این 1-2 ساعتی که بعد سر کارم پادکست رو دارم یکی از
زمانایی که حالم خیلی خوبه، هم به خاطر اینکه به کامپیوتر و مانیتور نگاه نمی‌کنم، یعنی فرش‌تر میشم همیشه بعدش. چون بای دیفالت اگه نمی‌کردم احتمالاً پشت کامپیوتر بودم. میدونی؟ چون هر کاری هم می‌خوای بکنی چیزی با کامپیوتره. درس می‌خوای بخونی با کامپیوتره، کار می‌خوای بکنی با کامپیوتره، آهنگ می‌خوای گوش کنی با کامپیوتره، هر کاری می‌خوای بکنی با کامپیوتره، می‌خوای چیزی بخونی هم باز با کامپیوتره. دقیقاً. بنابراین دم تو هم گرم. من I really enjoyed it. خیلی برای من جذاب بود. خیلی وقت نبود نخندیده بودم و دیدم دیگه. جدی؟ دم اینم گرم. آره ولی الان دوباره چیز میشیم. مثلا یه ویدیویی هم با نیما ضبط کردیم، خیلی خندیدیم. یعنی همینجوری تا اومدیم اصلا نذاشتیمش بالا، فقط تا اومدیم اصلا تا میاد حرف بزنیم خنده‌ام میاد. بعد همه فکر می‌کردن چون گل زدیم داریم میخندیم، در صورتی که ما واقعا هیچ کاری نکرده بودیم. و الان هم مثلا اینم واقعا مثلا یه شات زدیم، فکر نکنم هیچ تأثیری توی نه ما که نخواستیم پاتیل شیم. من اتفاقا قبل از اجراهایی که میخوام برم روی استیجم همیشه یکی دو تا شات میزنم که فقط یه ذره ریلکس کنم، چون نه ولی این هر کار پلن شده این ناخودآگاه بهت یه اجندایی میده تو ذهنت که یه ذره اینجوری. نه دلیلی که این حرفو زدم به خاطر اینه که یکم بیشتر اتفاقا ناراحتم که برای اینکه آدم از ته دل بخنده یا یه صحبت نسبتاً جذاب داشته باشه لزوما تو احتیاج به این چیزا نداری و ما داشتیم. الان بحث مثل من و تو بدون نیاز به اینا بوده، حالا یه شات کمکش کرده. با نیما ما واقعا کار خاصی نکرده بودیم و من اتفاقا استفادهم با ما 2 ساعت داریم راجع به صبح خواب پا میشیم موبایلمون دست نزنیم حرف میزنیم. دیگه واقعا مطمئنا خیلی حواسمون هست که کانشسلی جلوی خودمون رو داریم میگیریم که این کارا رو من نکنیم. یعنی مثلا من واقعا دارم سعی میکنم الکل خیلی خیلی کم بخورم. اگر مثلا واقعا داره سوشالایز میکنه آدم باشه، علف و اینا به من حاجی منو میپاشونه. یعنی منم چیزی نیست، نابود میشم من یا گم میشم. من فقط اگه خوابم نبره شاید یه ذره واسه خواب. ولی نه خواب نمیبینی. اگه دقت کرده باشی علف میزنی خواب نمیبینی. آره یه دفعه چشم می‌بینی صبح شد. آره و به نظر من خوب نیست، چون من دوست دارم خواب ببینم. من مسئله ها تو خوابم حل میشه. آره با من اصلا یه آهنگ دارم اسمش از Vivid Dreams. حالا برات شنیدی؟ اون اصلا داستان همین بود، چون یه مدت من اصلا انقدر خوابایی میدم که نمی‌دونستم واقعیتی یا خوابه. بعد دیگه حالا اونو زدم. ولی آره نه زندگی بهتره آدما به قول تو اون که میگفتی پوستش صافه هنوز شب 20 ساله میمونه سر 40 سالگی بیخود نیست. یعنی بیخود نیست. و این هم بذار بهت بگم واقعا یکی از دلایلی که مثلا من شخصا خیلی هاردکور یوزر چیزایی مثل علف و سیگار و الکل و اینا نیستم، نه به خاطر اینکه مثلا فاز مثبتی برداشتم و نمیخوام اینا رو استفاده کنم، چون هممون مطمئنم توی دوره‌ای افتادیم توی همه این چیزا و خیلی هم مصرف کردیم و خیلی هم ترکیدیم و اینا. آره. واقعا سر حال بودن و اکتیو بودن و فرش بودن it's a new high. آره. یعنی واقعا تو اگه سر حال باشی و صبح خواب پاشی و کششتو بکنی و یوگاتو بکنی، هایش خیلی بالاتر از اینه که بخوای علف بکشی های بشی. آره دیگه ببین برای اینکه کلا آدما یه سری فعالیت‌های شیمیایی هستن، یعنی همه احساسات تو یا داری سروتونین ترشح می‌کنی یا چه می‌دونم چیزای مختلفی که هورمون شادی، هورمون استرس و حالا شاید به ما یاد دادن فقط مثلا خوشحالی راهش از اینه یا مثلا از اونه. به ما چرا یاد ندادن؟ فقط گفتن نکن نخور گفتن نکن. آره به قول تو چرا نکنم؟ چرا آقا میرم میکنم بخوام یه باطل بسم فرداش میفهمم چرا. ولی واقعا هم این نکته هم خنده داره. تو مگر میتونی مثلا من تو اگه بچه داشته باشی مثلا بچه‌تو چجوری تربیت می‌کنی؟ می‌خوای بهش بگی علف نکش یا می‌خوای بگی بهش، چون نمی‌تونی ازش انتظار داشته باشی اکسپریانس نکنه، می‌خوای بهش بگی بکش ولی اینم نتیجهش، اینم ریسرچش and then you decide on your own. آره میدونی آخه نمیتونی به این نفر بگی یه چیزی رو تجربه نکن. نه نمیشه. برای اینکه من خودم تو خانواده خودم مثلا من با بابام علف زدم. میدونی مثلا خیلی هم پدر و مادر رو میزنن. آره مثلا اینجوری الان بابا من بشن هر شب بزنه، منم هر شب نمیزنم، ولی همین به نظر من خیلی کمکم کرد که مثلا برای من یه تابویی نباشه که وای این الان چیه بزنم بعد به اون نگم. مثلا به من گفتش اگرم میزنی مثلا حواست باشه فلان، چون خودش هم مثلا تو جوانیش موزیسین بوده فلان. حالا الان مهندسی شیمی اصلا داستانش فرق میکنه، ولی
خیلی کمک کرد که برای من اونقدر علامت سوال نباشه وای الان این چیه، یا مثلا خودش سیگار گذاشت که گفت اول واسه سلامتی خودم، بعدش هم واسه اینکه حالا تو هم مثلا قاطیش نزنی و منم هیچ وقت سیگاری نبودم. چون که به قول تو آره اگه خودت مخصوصا بزنی و حال کنی نمیتونی به نسل بعدیت بگی نکن. یا اگر خیلی صدمه دیدی هم به نظر من بازم برای همین توی این جلساتی که مثلا یارو برای ترک اعتیاد میره، کسی که داره میگه نکن کسی که قبلا معتاد بوده یا مثلا آره بهتر آدمیزاد خودش تجربه کنه به نظر من. اصلا لایف همون حرفی که زدیم، انقدر زندگی اتفاق کمیاب و کم نظیره که حیف تجربه نکنی همه چی رو. آره بعد یه سری درایی رو روت باز میکنه به نظر من. یعنی بعد به خاطر اینکه بتونی هم همه چی تجربه کنی باید سالم بمونی. آره باید سالم بمونی برای اینکه زندگیت خیلی کوتاه میشه یه سر 20 سالگی. آره. ولی خب این چیزا به نظر من چیزای شیمیایی به حالا نمیخوام تبلیغشو کنم، فقط یه پوینت مثبتش اینه که بهت یاد میده که ببین میتونی اینجوری هم باشی اگه مثلا حالا با یه سری فعالیت‌های دیگه، اگه تو مثلا فلان دراگو زدی و انقدر آدم خوشحالی هستی لزوما اتفاقات دورت عوض نشده. یعنی تو مثلا لاتاری نبردی ولی به خاطر این قرص انقدی احساس میکنی که دنیا رو بهت دادن، پس همه چی تو ذهنت دیگه، میدونی. آره. و حالا تو میتونی با ورزش و به قول تو مدیتیشن این چیزا به همون آره. اصلا من آرگومنتم اینه که اتوماتیک وار میفهمی که باید زندگی سالم داشته باشی. آره. قرار نیست فاز این بگیری که من میخوام انتخاب بکنم که طرف اینو نرفتم. اتوماتیک وار میفهمی که برای اینکه اتفاقا دوست داری تجربه قشنگ تو زندگی داشته باشی باید بدنت سالم باشه که ذهنت درست کار بکنه که بتونی همه این کارا رو بکنی. آره من خودم روزایی که مثلا سر کار خیلی بیشتر فوکس دارم و مثلا کارهای بیشتری انجام میدم همون اون حس رو بهم میده که ایول من چقدر امروز آدمی بودم که پروداکتیو بودم و آدمی بودم که یه سودی داشتم برای خودم و زندگی و مثلا چیز دیگه رو حس نمی‌کنی داشته باشی. آره. خلاصه بچه‌ها stay in school. نه من امیدوارم که واقعا صحبت‌های ما اینسایت جدیدی نسبت به نگاه کردن به موضوعات دنیا داشته باشه دیگه. امیدوارم. ما خیلی صحبتمون دوستانه بود. منم هنوزم نمیتونم فکر کنم چه تایتلی براش بزنم. تایتلشو من فهمیدم چی میخوام بذارم. آره ایول. آره دمت گرم نیما. دمت گرم. پادکست تموم ولی من هنوز کارت دارم. حله برادر. دمت گرم. شکریم. بچه‌هایی که گوش کردین تا الانم دمتون گرم.